خوش اومدید به غرب وحشی آمریکا، تگزاس. اینجا شهر آستینه. شهر آستین یکی از شهرهای مورد علاقه منه تو دنیا و تو این ولاگ دقیقاً میفهمید چرا. ولی میخوایم بریم از اول از شهر سن آنتونیو شروع کنیم، جایی که آغازگر جدایی ایالت تگزاس از مکزیک و بعداً عضو شدنش به ایالات متحده آمریکا بود. میخوایم بریم راجع به تمام این قسمت‌های مختلف تاریخ تگزاس صحبت کنیم، با دوران غرب وحشی این ایالت و با شهرهای مختلف سن آنتونیو، آستین و هیوستون آشناتون کنیم توی مسیر زمینی که داریم توی ایالات جنوبی آمریکا میگردیم. متاسفانه توی این سفر نمیرسیم که شهر دالاس رو بهتون نشون بدیم، میمونه برای یه سری دیگه که اومدیم تگزاس، ولی سعی می‌کنیم که به تمام جنبه‌های مختلف ایالت تگزاس توی این ولاگ بپردازیم. من حسین هستم. من نیکا از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید. بزن حالا رسیدیم به اصل شلوغی و باحالی شهر آستین. شهر آستین رو واقعا من خیلی دوست دارم و یکی از دلایلش هم همینه که کلی تفریحات بیرون خونه داره. نگاه انقدر تو کفن که کمپ کردن تا درا باز بشه. چه خبره؟ همش گوشته. نوشته شهر سن آنتونیو 13 تا شهر خواهر داره و 4 تا شهر رفیق، از گوادالاجارا مکزیکو، مکزیکو سیتی و مونتری، 3 تا شهر مکزیک که توی جام جهانی هستن گرفته تا عمان اردن و تل‌آویو اسرائیل، کبک کانادا و گوانگژو کره. ساعت 2:30 صبح رسیدیم سن آنتونیو. پروازمون از دنور کلرادو نزدیک 3 ساعت تأخیر داشت، ولی بالاخره رسیدیم تگزاس. این ماشینمون هم تحویل گرفتیم که قراره 3 هفته آینده توی این سفر با ما همراه باشه. یه دونه شوی مالیبوه. این هم هتل ما توی سن آنتونیو که برای 2 شب گرفتیم، لا کوینتا. فکر کنم $80-90 شبی دادیم. خوبیش به اینه که پارکینگ مجانی داره و نزدیک مرکز شهر هم هست. ببینیم چطوره واو، چه بزرگه. آره خوب بزرگه. والا کاش بیشتر از 2 شب میموندیم اینجا، میشه زندگی کرد. آره واو، خیلی خوب ترتمیزم بود. اصلا از خود لابی اینجا مرتب و ترتمیز بود تا اینجا. نگاه تازه یخچال هم داریم، یخچال به این بزرگی. فقط مشکلش اینه که 2 تا تخت یه نفره بهمون دادن. الان ساعت 5:30 عصر، بالاخره زدیم بیرون که سن آنتونیو رو بگردیم. امروز چون روز کاریه مجبور بودیم تا ساعت 5 از هتل کار کنیم و کلن هم کل این سفر جنوب آمریکامون بدون مرخصیه، به خاطر همین دیگه فقط آخر هفته ها رو میتونیم صبح تا شب بگردیم. خلاصه الان اومدیم سن آنتونیو، بزرگترین شهر اکثرا لاتینه توی آمریکاست. اینجا حدوداً 68% این شهر از لاتین و مکزیکیا هستن و یکی از پایگاه‌های در واقع مکزیکیاست اینجا. این بازار المرکادو هم که الان اومدیم توی سن آنتونیو بزرگترین بازار مکزیکی کل آمریکاست. البته تا ساعت 6 فقط بازه و ما چون ساعت 5:30 اومدیم یکم خلوته، ولی میریم که یکم مغازه‌هاشو ببینیم و فردا یه جای قراره بریم به اسم آلامو که اونجا میخوام کامل براتون توضیح بدم که چرا شهر سن آنتونیو یکی از پایگاه‌های اصلی مکزیکیاست توی آمریکا و راجع به تاریخ تگزاس که قبلا جزء مکزیک بوده و الان جزء آمریکا شده و اتفاقای قبل و بعدش با هم دیگه صحبت کنیم. ولی سن آنتونیو یکی از مهمترین نقشا رو داشته توی تاریخ تگزاس که هم به مکزیک مربوط میشه هم به آمریکا. چقدر بزرگه، نگاه کن. بیشتر فروشگاهش داخل هستش. احتمالاً به خاطر گرمای زیاده که مردم نخوان توی گرمای زیاد اینجا خرید بکنن. یه جای محوطه بسته درست کردن که حسابی هم باد خنک میاد و مردم بتونن راحت خریداشونو بکنن.
دلیلی که این بازار انقدر براشون اهمیت تاریخی داره اینه که بیش از 300 سال قدمت داره و اولین بار این بازار توسط پادشاه اسپانیا تأسیس شده و در واقع پادشاه اسپانیا اون موقع که تمام این نواحی جزء اسپانیا بوده میاد این قسمت از زمین رو به عنوان یه بازار در واقع هدیه میده به ساکنین اینجا و میگه که این زمین رو بگیرین توش بازار و کاسبی را بندازین و اینم یه هدیه از طرف من به شما. از بیش از 300 سال پیش توش فعالیت میکردن، خوراکی میفروختن، نمیدونم لباس و اینجور چیزا تجارت میکردن و یکی از نکات خیلی مهم این بازار اینه که سبک غذای تکس مکس که ترکیب تگزاسی و مکزیکی هست یه جورایی از اینجا شروع شده. یه خانومایی بودن که بهشون میگفتن چیلی کوینز، یعنی ملکه های چیلی، و چیلی یه غذایی بوده که از ترکیب فلفل با گوشت درست می شده، توی همین ظرفای سفالی به این شکل درست میکردن و توی این بازار میفروختن. اینجا میبینیم که توی این بازار چقدر از این فلفلا فروش میره، چون که این یکی از نمادهای این بازاره. با این فلفلا رو خورد میکردن، با گوشت ترکیب میکردن و این غذای چیلی کن کارنه رو درست میکردن که اولین غذا بود از سبک غذایی که بعداً تبدیل شد به غذای تکس مکس. و جالبه که چیلی کن کارنه فقط همین فلفلا بوده با گوشت در واقع، ولی الان توی اکثر جاهای آمریکا وقتی میری چیلی سفارش میدی در واقع بهت لوبیا میدن، لوبیای له شده میدن با حالا یه مقدار فلفل. خیلی‌ها براشون عجیبه که چرا بهش میگن چیلی ولی لوبیاه. در واقع لوبیا از زمانی که یه ذره مثلا اقتصاد فرو پاشیده بود توی دوران گریت دیپرشن و گوشت و اینا کم بود، اومدن لوبیا رو به جای گوشت کردن توی این غذا و خیلی جای آمریکا این غذای چیلی به اون لوبیا معروف شد، ولی اصلش که از اینجا شروع شده فقط فلفل بوده با گوشت و توی این ظرف هم درست می شده. ضمناً این مجسمه های اسکلتی هم که میبینید مربوط میشه به روز مردگانشون توی مکزیک که زمانی هم که الان ما رسیدیم تقریبا نزدیک به همون روز هستش، یه روز بعد از روز هالووین توی آمریکا. حالا برای جشنش توی تگزاس نیستیم ولی امیدواریم که بتونیم تزیینات این روز مردگان رو هم توی تگزاس ببینیم توی این شهر و بهتون نشون بدیم. اکثر آدما هم خودشون رو حسابی آرایش میکنن، یا از این نقابا میذارن یا از این طلا میذارن برای روز مردگان و بعد میان بیرون با لباسای خیلی خوشگل و محلی از مکزیک. حالا اتفاقا ما هم قصد داریم که سال دیگه برای این روز مردگان سعیمون رو بکنیم بریم مکزیک و جشن اصلیشون رو توی خود مکزیک باشیم و بهتون نشون بدیم. این روز مردگان هم که نیکا بهش اشاره کرد در واقع جشنیه که اعتقاد دارن که توی اون روز مردگانشون از اون دنیا میتونن بیان بهشون سر بزنن و کنارشون باشن. و توی فیلم کوکو یه کارتون خیلی زیبا و احساسی که احتمالاً دیده باشین کاملاً به همین موضوع پرداخته شده. این در واقع همون چیزیه که توی کارتون کوکو دیدین. خیلی جاها میبینین که قاب عکس‌ها رو میذارن اینجا، قاب عکسای خانوادگیشون رو، در واقع اونایی که از این دنیا رفتن قاب عکساشون رو میذارن اینجا و براشون جشن میگیرن. به جای ما که مثلا میریم گریه میکنیم برای رفتگانمون، اینا جشن میگیرن که روحشون شاد باشه. این سفره‌ای که برای روز مردگان استفاده میکنن خیلی جالبه چون شباهت داره به سفره 7 سین خودمون. من اخیراً دیدم خود یه مکزیکی اومده بود یه پست گذاشته بود تو اینستاگرام شباهت‌های فرهنگ ایرانی و مکزیکی رو داشت میگفت که خیلی هم زیاده شباهت‌ها و یکیشو اینو گفته بود که سفره روز مردگانشون چقدر شباهت داره به سفره 7 سین ما. یه سری نون و خوراکی و اینا میذارن، بعد دیگه عکس مردگانشون رو میذارن که این مردگان بتونن فراموش نشن و این روز خاص بیان و روحشون بهشون سر بزنه. ببینین این بازار رو چقدر شبیه شهرهای کوچولوی کشورهای لاتین مثل مکزیک، گواتمالا، کلمبیا و غیره در آوردن که همینجوری خونه‌های رنگی رنگی، ساختمان‌های رنگی رنگی کنار همدیگه قرار دارن و توی شهرهای کوچولوی آمریکای لاتین خیلی جاها ما این سبک رو دیده بودیم. دقیقاً همین سبک رو توی بزرگترین بازار مکزیکی کل آمریکا رعایت کردن. حالا اومدیم داونتاون سن آنتونیو که بریم کنار رودخونه‌اش راه بریم. اینجا معروف‌ترین ریور واک آمریکا رو داره. قبل از اینکه بریم کنار رودخونه راه بریم اومدیم اینجا یه دیستریکت تاریخیه بهش میگن لاویتا
هیستوریکال دیستریکت که در واقع یه محله‌ایه که از همون موقعی که جزء مکزیک بوده توی این محله ساکن بودن. الان تبدیل شده به گالری هنر و مجسمه‌های رنگی پنگی. خیلی خوشگله. در ضمن الان دیگه ما ساعت 6:20 که رسیدیم اینجا، در واقع این گالریاش دیگه تعطیل شده و دیگه ورودیش هنوز باز بود، ما اومدیم تو، ولی اینجا تا ساعت 6 در است. دیگه ما به خاطر کار و اینا مجبور شدیم روزمون رو دیر شروع کنیم. یه سری از جاهایی که داریم می‌بینیم به نسبت خلوت یا بسته است، ولی ریور واکش قشنگترین قسمت شبه که الان دم غروب اومدیم و به اصل قضیهش قراره برسیم. عجب مجسمه‌های غولی ان اینا. شده کلی تزیینات روز مردگان رو هم تونستیم ببینیم امروز. Aquella noche triste cuando yo te perdí, cuando baja el sol, me acuerdo de ti. Aquella noche triste cuando yo te perdí. نوشته I love San Antonio. اینجا رو ببین چه باحاله. این موسیقی این آقاه بود. Nothing ain't worth, nothing hard, ain't free. Been to do was easy, love is not the same. Feeling good was good enough for me. Good enough for me, my baby. الان داریم ما هم میریم سوار یکی از این قایقا بشیم که بریم طول این رودخونه معروف ریور واکش رو ببینیم. اکثر شهرهای آمریکا وقتی یه دونه رودخونه از وسطش رد میشه میان یه دونه ریور واک اینجوری هم درست میکنن که در امتداد رودخونه کلی رستوران و نمیدونم برنامه‌های مختلف میذارن، پیاده رو میذارن، آدما میان راه میرن، غروبو میبینن، شبش خیلی باحاله. توی خیلی از شهرهای آمریکا این قضیه دیده میشه، مثلا اخیراً توی ولاگ شیکاگومون دیده بودین، ولی جالبه که مال سن آنتونیو تو کل آمریکا معروف ترینه و به خاطر همینه که حتی وسط هفته هم بیای اینجا که ما الان سه شنبه شب اومدیم بازم پر انرژی و پر شلوغی پلوغی، مخصوصا وقتی که شب میشه. حالا فردا بیشتر راجع به تاریخ تگزاس توضیح میدیم که قبلا جزء مکزیک بوده بعدن شده جزء آمریکا، ولی یه نکته جالبی که راجع به سن آنتونیو به طور خاص هست که باعث شده اینجا انقدر جامعه لاتین سفت و محکم بمونه، در صورتی که خیلی دیگه از شهرهای تگزاس از نظر دموگرافی خیلی عوض شده و دیگه اکثرا لاتین نیست، اکثرا انگلیسی زبان شده. قضیه اینه که اون موقع که تگزاس از مکزیک جدا میشه، بخشای عمده‌ای از مساحت تگزاس کنونی دیگه توش مکزیکی‌ها و اسپانیایی زبونا زندگی نمی‌کردن، توش خیلی آمریکایی‌ها در واقع انگلیسی زبونا وارد شده بودن، یه جورایی دموگرافیشون عوض شده بود و وقتی که میشه جزئی از آمریکا دیگه این دموگرافی خیلی بیشتر عوض میشه. جامعه‌های اسپانیایی زبونی که بودن توی اکثر جای دیگه تگزاس دیگه یا ادغام میشن با جامعه‌های انگلیسی زبان یا خیلیاشون میرن مکزیک و کلا دیگه اون جامعه‌های هیسپانیک به شکل قبل که جزء مکزیک بوده باقی نمیمونه. ولی اینجا به خاطر اینکه اون هویت مکزیکی و هیسپانیک دیگه خیلی قوی بوده پایدار میمونه و تبدیل میشه به یکی از مقصدهای اصلی مهاجرت مکزیکیایی که میومدن آمریکا. با اون که الان نزدیک 200 سال از اون موقع گذشته، انقدر که به طور پایدار مکزیکی‌ها مرتب اومدن اینجا، این هویت مکزیکی و لاتین حفظ شده و در واقع این پدیده‌ای که امروز می‌بینیم یه ترکیبی از دلیل تاریخی که داشته که اینجا یکی از ریشه دارترین نقاط سکونت مکزیکی‌ها توی تگزاس بوده و همچنین ادامه یافتن اون روند و باقی موندنش به عنوان یه پایگاه که می‌بینیم الان خیلی از لاتینا قطعا نوادگان اونایی نیستن که از قبل اینجا بودن، بلکه به خاطر اینکه حتی مهاجرای لاتین میان این شهرهایی رو انتخاب می‌کنن که جایگاهشون به عنوان یه پایگاه ثابت مونده و به خاطر همینه که اون فرهنگی که از قبل مونده همچنان دیده میشه و همچنان ادامه پیدا کرده از طریق مهاجرت‌ها و اصالتی که اینجا داشته. اینجا قدیمی ترین بار شهره، میگن 6 دقیقه بعد از اینکه ممنوعیت الکل رفع شد این باره شروع کرد به فعالیت. ازتک سینمای قدیمیه که از زمانی که فیلم ها همه بی صدا بوده اینجا کار میکرده. نظرت چی بود؟ خوب بود.
اصلا انگار وارد جوراسیک پارک شدیم. شبیه مثلا یونیورسال استودیو که میری یه دونه قایق میگیری میفتی توی آب. اگه ندیدی ولاگشو داریم اتفاقا، پیشنهاد میکنم ببینید. ولی واقعا انگار که توی جوراسیک بودیم و انقدر این درختای بزرگ و قدیمی زیاده، همینجوری تونل درست کرده بودن و بعد لاش میرفتیم هی مجسمه‌های رنگی، رستوران‌های خوشگل، ساختمونای باحال، ماریاچی میزد. اصلا خیلی تجربه خوبی بود واقعا. اصلا کیف کردم اصلا سان آنتونیو. واقعا منم همینطور. ببین من داشتم میگفتم من چجوری چه هوایی. بیشتر از 10 بار اومدم تگزاس، اولین باره که اومدم سان آنتونیو، یعنی حداقل 7-8 بار رفتم هیوستون و 3 بار آستین که جفتشو در ادامه ولاگ میبینین، ولی این اولین باره که اومدم سان آنتونیو و واقعا کرکوپرم ری خیلی جای قشنگیه. من واقعا هیچ وقت فکر نمی‌کردم تگزاس اصلا جالب یا جای اصلا قشنگی برای دیدن داشته باشه. ولی شهر سان آنتونیو که اولین شهرمون توی تگزاس داریم میبینیم توی این سری، واقعا اصلا نظر منو کامل 180 درجه تغییر داد. 360 برگشت نقطه اولش. 180 درجه. ببین ولی من به نیکا گفته بودم که آستین خیلی قشنگه، چون من واقعا آستین رو که حالا در ادامه میبینین یکی از شهرهای مورد علاقمه توی دنیا و نیکا تا حالا ندیدتش. نیکا از کل تگزاس تا حالا هیوستون رو دیده بود، واسه همین میگه که خیلی دیدگاه خوبی نسبت به تگزاس نداشت که الان با سان آنتونیو کاملا عوض شد. حالا آستین رو هم ببینی باز دوباره تقویت میشه این دیدگاه. آستین هم واقعا خوبه. الان 20 اکتبر، دقیقاً وسطای پاییزه و بهترین زمانه برای اومدن به تگزاس. اینجا الان هوا عالیه، نه در حدیه که آدم خیلی گرمش بشه مثل تابستون، دیگه سردم که اصلا نمیشه توی این زمان و واقعا خوبه. فقط ولی تگزاس دیگه، یعنی ممکنه این فصل بیای و یهوی بارونای وحشتناکی بگیره در حد سیل بریزه رو سرت، ولی خدا رو شکر ما که الان اومدیم اینجوری نبوده. اینجا یه جزیره خیلی کوچولوئه که وقتی تو قایق بودیم داشت میگفتش که اینجا خیلی عروسی میگیرن روی این جزیره. یه دونه پل هم ساختن که بتونی وارد جزیره کوچولو بشی. روزی 3 تا عروسی روی این جزیره برگزار میشه. این الان منوی این رستورانه، چه عکس قشنگی هم روش گذاشته و این قیمتاشو خواستم نشون بدم. قیمتاش واقعا به نسبت جاهای مشابهش که تو آمریکا رفتیم خیلی خوبه. مثلا الان یه دونه از این شبه پیتزاهای مدیترانه‌ای میگیری $14، حالا مالیات و انعام میاد روش، ولی مثلا وعده‌های غذاییش در طرفای $20 $15. قیمت‌های خیلی خوبی داره به نسبت اینکه توی یه همچین فضایی میشینی غذا میخوری. واقعا برام جالب بود با موسیقی زنده. اینم از غذایی که ما گرفتیم، یه دونه پای میگو خرچنگ و اینم یه نوع صدف اویستر سوخواری خیلی جذابه. آخرش ما هم یه دونه از این اسب سواری ها گرفتیم چون که نیکا عاشق کالسکه سیندرلاه. بفرما سیندرلا سوار شو آقای کن. آخر از همه اومدیم یه سرم بزنیم به همین بار اسکوایر که تو قایق بهمون گفتن اولین بار تگزاس بوده. اومدیم ببینیم اینجا چجوریه. یه زمانی تو آمریکا الکل ممنوع شده بود، دهه 20 میلادی،
و بعدش اومدن آزادش کردن و به محض اینکه آزادش کردن 6 دقیقه بعدش یهو شروع به فعالیت کرد. واسه همین خیلی معروفه. امروز بعد از ظهر بعد چند ساعت کار از هتلمون چک اوت کردیم، پاشدیم اومدیم آلامو که یکی از مهمترین آثار تاریخی تگزاس و آمریکاست. بریم راجبش یاد بگیریم. اینجا میشن آلامو یکی از میشنای متعدد اسپانیاییاست که می اومدن توی قاره آمریکا و سعی میکردن بومیا رو وارد مذهب مسیحیت کنن و با آداب و رسوم اسپانیایی آشنا کنن و در واقع تبدیلشون کنن به سبک زندگی که از نظر خودشون سبک زندگی درست بوده. حالا چرا بهش میگن میشن؟ میشن به معنی مأموریت، ولی در واقع به سکونتگاه‌هایی گفته میشه که یه سری افراد اسپانیایی به عنوان مأموریت می اومدن تو این سکونتگاه‌ها زندگی میکردن. همشون یه دونه کلیسا دارن و با استفاده از این مجتمعی که اینجا میساختن بومیای اون نواحی رو میخواستن تغییر بدن به سبک زندگی اسپانیایی و همچنین دین مسیحیت. حالا این میشنا توی مکزیک هم هستن، توی آمریکای جنوبی هم هستن. توی کشور آمریکا شاید بشه گفتش که این از همش معروف‌تره. توی همین شهر سن آنتونیو 5 تا میشن دیگه هم هست که اونا توی پارک دیگه سمت جنوب شهر که به اون پارک میگن پارک تاریخی میشن‌ها. ما اونجا نمیریم، ولی این میشن آلامو که نزدیک مرکز شهره از همه اونا هم معروف‌تره. به خاطر همین اومدیم اینجا راجع به تاریخ تگزاس صحبت بکنیم. تگزاس همونطور که تو معارفه گفتیم ایالتیه که تحت پرچم 6 تا کشور بوده که 2 تا از اون کشورها الان دیگه وجود ندارن، ولی از اوایل قرن 16 هم که اسپانیایی‌ها میان این نواحی رو میگیرن تحت پرچم اسپانیا بوده. بعدش که فرانسوی‌ها میان یه مدت کوتاهی تحت پرچم فرانسه بوده، ولی خیلی کوتاه بوده. اینجا جزء نواحی لوئیزیانا نمیشه که کاملا جزء فرانسه میشه. وقتی بریم لوئیزیانا راجع به این بخش از تاریخ آمریکا بیشتر صحبت میکنیم، چون که اون قسمت لوئیزیانا کلا جزء فرانسه بوده. این تگزاس یه مدت اندکی جزء فرانسه بوده، ولی بعداً دوباره برمیگرده به اسپانیا. بعدها که مکزیک از اسپانیا مستقل میشه تحت پرچم مکزیک بوده. بعداً از مکزیک مستقل میشه و کشور خودش رو تشکیل میده به اسم ریپابلیک آف تگزاس. حتی یه دونه رئیس جمهور داشته به اسم هیوستون که هم اسم شهر هیوستون کنونیه و بعدتر از اون میره جزء آمریکا میشه و حتی بعداً یه قسمتی از آمریکا میخواسته جدا بشه، آمریکای کنفدرات رو تشکیل بده که اون باز یه مدت خیلی کوتاهی زیر پرچم آمریکای کنفدرات بوده و بعداً دیگه بعد از جنگ داخلی آمریکا دیگه از اون موقع تا الان تحت پوشش ایالات متحده آمریکاست. یعنی 6 تا کشور مختلف پرچمشون بالای سر تگزاس بوده و به خاطر همینم این واژه Six Flags Over Texas یه واژه خیلی معروفیه. حالا از بین تمام این میشنایی که اسپانیایی‌ها برای تغییر سبک زندگی بومیا استفاده می‌کردن، چرا این یکی انقدر معروفه؟ به خاطر اینکه اینجا یکی از نقاط نمادین شکلگیری تاریخ تگزاس و تاریخ آمریکاست. در واقع بعد از اینکه مکزیک از اسپانیا جدا میشه اوایل قرن 19 دیگه این میشنا اون کاربرد سابق رو نداشتن. دیگه بومیا و اسپانیایی‌ها همه با هم دیگه ادغام شده بودن، فرهنگ مکزیکی شکل گرفته بوده و دیگه اون کاربرد سابق رو نداشتن. اینجاها میاد تبدیل میشه به یه سری نقاط نظامی. در واقع موقعی که کشور مکزیک شکل میگیره بخش عمده مساحت تگزاس خیلی خالی از سکونت بوده، ساخت و سازی نشده بوده. یه چند دهه قبلش هم ایالات متحده آمریکا شکل گرفته بوده که اونجا هم به نوبه خودش از انگلیس مستقل شده بوده. مکزیک میاد به آمریکا میگه که آقا تو بیا یه سری از افرادتو بفرست بیان اینجا ساکن بشن، ساخت و ساز کنن، بهشون پاداش میدیم و در واقع مکزیک خودش این آمریکایی‌ها رو دعوت میکنه که بیان اینجا ساکن بشن. ولی بعدن این آمریکایی‌ها میان اینجا رو تصاحب میکنن، کلا دموگرافی ایالت رو تغییر میدن، از اکثرا اسپانیایی زبان تبدیل میشه به اکثرا انگلیسی زبان. اونایی که از آمریکا میان برده‌هاشون رو با خودشون میارن و تو همون دوران مکزیک یکی از کشورهای پیشرو بوده توی ممنوع کردن بردهداری. یعنی تصور کنید مکزیک داشته بردهداری رو ممنوع میکرده، از اون طرف آمریکاییایی که دعوت کرده بوده بیان اینجا ساکن بشن و ساخت و ساز کنن، اونا برده‌هاشون رو با خودشون آورده بودن و اقتصادشون و همه چیشون به بردهداری وابسته بوده و هیچ تمایلی به ترک کردن بردهداری نداشتن. و یکی از مهمترین دلایلی که تگزاس از مکزیک میاد
مستقل میشه و ریپابلیک تگزاس، جمهوری تگزاس رو تشکیل میده، همین بوده که سر آزادی یا ممنوعیت بردهداری با دولت مرکزی مکزیک به توافق نمیرسیده. حالا چرا این آلاما، چرا این میشن انقدر مهمه؟ به خاطر اینکه موقعی که اینا میخواستن انقلاب کنن و تگزاس رو مستقل کنن از مکزیک، میان میریزن اینجا چیه؟ پایگاه نظامی بوده و انقلابیون در واقع میان سال 1835 این پایگاه رو میگیرن، یه سالی دستشون بوده. بعدش دولت مکزیک ارتش رو میریزه، حمله میکنه اینجا و 200 نفر آمریکایی تگزاسی که اینجا ساکن بودن و همه رو میکشه. یعنی یه نبرد 13 روزه با هم دیگه داشتن که این 200 نفر با قدرت مقاومت میکنن و در نهایت همشون کشته میشن و مکزیک میاد این قلمرو رو از اون انقلابی‌ها پس میگیره و همین میشه یه انگیزه‌ای برای آمریکایی‌ها و تگزاسی‌ها که با اسم و نام آلامو میگفتن آلامو رو فراموش نکنید، آلامو رو فراموش نکنید. ارتش کشی میکنن، حمله میکنن، با نیروهای دولت مرکزی میجنگن، هم اینجا رو هم بقیه مساحت تگزاس رو از دولت مرکزی میگیرن و اینجا رو به عنوان یه جمهوری مستقل اعلام میکنن و به خاطر نقش کلیدی که اینجا توی این نبرد و توی استقلال تگزاس داشته، این نقطه تاریخی خیلی نقطه مهمیه. اسم سابقش هم بوده میشن سن آنتونیو د والرو که الان دیگه تبدیل شده به آلامو. اسم اوریجینالش اون بوده. حالا یه چند تا چیز برای من این وسط خیلی جالبه، اینکه آمریکایی‌ها انقدر این واقعه رو بهش افتخار میکنن که 200 نفر از انقلابیون که میخواستن از مکزیک جدا بشن اینجا جنگیدن، تا پای جون جنگیدن، کل 200 نفرشون کشته شدن و این مقاومت و استقامت این 200 نفر رو میان انقدر بزرگداشت میکنن و جشن میگیرن به عنوان یکی از واقعه هایی که در نهایت منجر شد به استقلال تگزاس و همچنین در نهایت منجر شد به رسیدن یه بخش بزرگی از غرب آمریکا به آمریکا. انقدر این قضیه رو جشن میگیرن در حالی که شروع کل این قضیه سر بردهداری بوده. یعنی در واقع یه جورایی میشه گفت این 200 نفری که اینجا داشتن تا پای جون میجنگیدن برای دفاع از حق بردهداری بوده و الان که انقدر بردهداری سفت و سخت توی کل دنیا و به خصوص توی آمریکا مورد سرزنش قرار گرفته و مورد شرمشونه که یه زمانی از تاریخ انقدر جدی بردهداری میکردن، اما همچنان یه چنین جنگی که از بردهداری شروع شده و یه چنین مقاومتی براشون نقطه جشن گرفتن و افتخاره. این خیلی تناقض عجیبیه و این فقط نشون میده که چقدر واقعه‌های تاریخی وقتی مضمونشون تغییر میکنه، وقتی از یه زاویه دید دیگه‌ای بهشون نگاه میکنی، چقدر ممکنه که اون تاریکیاش پوشونده بشه و فقط بیان اون قسمتایی که دلشون میخواد و بهش توجه کنن و توی اون مضمون خاص بیان اون وقایع مورد توجه و بررسی قرار بدن. و چقدر واقعه‌های دیگه تو تاریخ هست که همین اتفاق براشون افتاده و ما ممکنه که از اون قسمت‌های تاریخ چشم‌پوشی کرده باشیم. و حالا یه نکته خیلی عجیب و قابل توجه دیگه اینه که اینا می اومدن بردهداریشون رو با استفاده از قسمت‌هایی از انجیل و دین مسیحیت توجیه می‌کردن. یعنی یه قسمت‌هایی از انجیل اومده نوشته که آهای برده‌ها به حرف رئیساتون گوش کنید، سعی کنید مثل اونا زندگی کنید و از این حرفا. و این افرادی که اکثراً هم مسیحی پروتستان بودن این قسمت از انجیل رو مورد تمرکز قرار میدادن و با ارجاع به اون میگفتن که بردهداری اصلا بخشی از دینه، ما داریم بهشون لطف میکنیم، داریم سبک زندگی جدید رو به اونا میدیم، متمدنشون میکنیم، پس باید بردهداری کنیم دیگه. توی طبق انجیل هم هیچ مشکلی نداره. هرچند که الان دیگه توی اکثر کسایی که دین مسیحیت رو تحلیل یا تبلیغ میکنن میگن که اون قسمت از گفته های انجیل رو نباید خارج از مضمون بهش نگاه کرد، اون کاملا وابسته به مضمون زمان خودشه، وگرنه قسمت‌های دیگه از انجیل هست که میگه همه آدما برابرن و نمیدونم تساوی و اینجور چیزا رو باید ترویج بدیم و میگن که اصل دین مسیحیت اون تساوی و دوستی و برابری است، نه این بردهداریه. و حالا یکم دارم از بحث اصلی پرت میشم، ولی خواستم اینم بگم که این موضوع منو چقدر یاد همین داستانای دین اسلام میندازه. یه قسمتایی از قرآن میاد میگه که مثلا برین کافرا رو بزنین و بکشین و گردنشون رو بزنین یا مثلا زنا رو کتک بزنین. کلی آیه هایی هست که میشه خشن یا ضد زن استنباطشون کرد، ولی خب خیلی میان یه جور دیگه
تحلیلش میکنن، از یه زاویه دیگه بهش نگاه میکنن، میگن نه اسلام دین برابریه، این همه آیه دیگه هست که داره دوستی و برابری و نمیدونم خوب رفتار کردن حتی با افرادی که دین ندارن و ترویج میده، نمیدونم میگه لا اکراه فی الدین و میان یه جور دیگه بهش نگاه میکنن و اون قسمت از آیه ها رو اینجوری توجیه میکنن که باید این آیه ها رو خارج از مضمون نگاه نکرد و در مضمون زمان خودش بهشون توجه کرد. و چقدر این قضیه توی دینای مختلف تکرار شده و صرفاً چیزی که میخوام بهش برسم اینه که واقعاً هیچ دینی به هیچ دین دیگه‌ای برتری نداره. اگر که واقعاً یه آدم اون تحلیل انسان دوستانه رو میخواد از دین بکنه و بر اساس اون رفتار بکنه، بذار راحت باشه تا زمانی که اون تحلیلای رادیکال و ضد انسانی رو از دین نداشته باشه و بهشون اعتقاد نداشته باشه، همه راحت باشن دین خودشونو داشته باشن، به شرط اینکه توی سیستم قانونی کشور و دولت نقشی نداشته باشه و حکومت سکولار باشه، وگرنه دین میتونه یه چیز فردی باشه تا زمانی که آدما اون تحلیل انسان دوستانه خودشونو داشته باشن. و به نظر من واقعا هیچ دینی به هیچ دین دیگه‌ای برتری نداره و خیلی برام خنده داره که الان توی این نسل و زمونه هنوز میان جنگ دینی را میندازن. یکی میاد میگه که نه اسلام دین خشنیه، مسیحیت چقدر خوبه، یکی میاد از اون طرف نمیدونم جر و بحث میکنه میگه نه اسلام دین کاملیه. بابا ولمون کنین به خدا. هر کدومشون وقتی بری نگاه کنی، اگه بخواید منفی تحلیلش کنی، تمام دینا اگه بخوای موشکافی بکنی نقاط تاریک خودشونو دارن و به نظر من مقایسه کردن دینا و جنگ سر دینا خیلی واقعا توی این دور و زمونه احمقانه است. تمام افراد دینا مستقل از اینکه از چه دینی باشن افراد محترمی هستن تا زمانی که کاری به کار بقیه نداشته باشن، به بقیه زور نگن و دین خودشونو نخوان به زور به بقیه اعمال کنن. خلاصه اینم یه نکته اخلاقی که این وسط از این داستان عجیب و غریب تگزاس برای من مورد توجه قرار گرفت. میون توضیحات تاریخیمون یه اتفاق جالب افتاد. این دوستمون اهل عربستان سعودی اومد با همون صحبت کرد، گفت شما ایرانین؟ گفتیم بله. بعد دیگه کلی واسطه اینجا با هم دیگه گپ زدیم. Introduce yourself. Thank you. My name is Abdul. I'm from Saudi Arabia. All of a sudden I met Hussein here in San Antonio. I recognized him when he was talking to the camera by Farsi, and I know I don't know Farsi, but I know how it sounds. So I bumped on him and I said hi from Saudi Arabia. You guys from Iran. So welcome, I don't know, welcome me in your channel, Hussein. Thank you. ایشون هم توی همین سفرش کلی کشور رفته، از روسیه تا کلی قسمت‌های آمریکا و بعدش هم کره و سنگاپور و اونورا. خلاصه دیگه گفتیم که شاید جالب باشه براتون و یه هدیه خیلی قشنگ هم بهمون داد از العلای عربستان که یکی از معروف‌ترین جاذبه‌های توریستیشه و بهمون گفتش که شباهت داره به پترای اردن، همون قبایل ساختنش و امیدوارم که یه روزی هم به اونجا سفر کنیم. ولی خیلی هدیه قشنگ و زیبایی بود که بهمون داد. Thank you so much. Thank you very much. I just want to add, I know he mentioned Al-Ula. Saudi Arabia, it's full of history place. Al-Ula is one of the tourist city. North, east, west, everywhere Saudi Arabia is welcoming the world and of course welcoming you guys, Iranian, any nation to Saudi Arabia. Thank you so much. حالا دیگه یه بارگی ادامه تاریخ تگزاس و این قسمت از آمریکا رو هم براتون تعریف کنم. حالا که اینجاییم، بعد از اینکه تگزاس از مکزیک جدا شد، اومد کشور جمهوری تگزاس رو تشکیل داد. یه 10 سالی هم یه کشور مستقل بود تا زمانی که به خاطر مشکلات اقتصادی دیدن دیگه نمیتونن مستقلاً کشور رو بگردونن، ترجیح دادن که بیان بشن جزوی از ایالات متحده آمریکا که همون موقع هم دیگه اکثرا تگزاس انگلیسی زبان بودن و از نظر دموگرافی به ایالات متحده آمریکا نزدیکتر بود و همچنین از لحاظ اعتقادات سیاسی و نمیدونم آزادی بردهداری و اینجور چیزا مثلا به ایالات جنوبی تر اون زمان نزدیکتر بودن. به خاطر همین گفتن که میخوایم بشیم عضوی از آمریکا. این وسط آمریکا اومد اعلام کرد که خب پس ما از این لحظه تگزاس رو انکس میکنیم. انکس کردن یعنی تصاحب کردن، هرچند که اینجا به معنی تصاحب با استفاده از ارتش و زورگویی نبوده، داوطلبانه بوده. تگزاس گفته میخوایم بریم بشیم جزئی از آمریکا، ولی مکزیک اینو به عنوان یه تصاحب غیرقانونی در نظر میگیره و میگه که کی گفت ما که هیچ وقت استقلال تگزاس رو به رسمیت نشناخته بودیم که شما اومدین برای خودتون گفتین تگزاس شد یکی از ایالات آمریکا، پس شما دارین تگزاس رو از ما به زور میدزدین و ما باید پسش بگیریم. و این میشه که جنگ بین
آمریکا و مکزیک شروع میشه، جنگی که منجر شد به رسیدن بیش از نصفی از مساحت مکزیک اون زمان به کشور آمریکا. آمریکا در اون زمان مساحتش 40-50% رشد کرد و مکزیک مساحتش کمتر از نصف شد، چون بعد از اینکه مکزیک این جنگو باخت نه تنها تگزاس رو به آمریکا از دست داد، بلکه به عنوان بخشی از قرارداد صلحشون اومدن کلی از بخشای غرب آمریکای کنونی رو واگذار کردن به آمریکا، من جمله ایالات کلرادو، کالیفرنیا، نیو مکزیکو، نوادا، آریزونا و خود تگزاس. یعنی بخش عمده این قسمت غربی آمریکای کنونی اون زمان به آمریکا اضافه شد، هرچند که بخش عمده از این مساحت اصلا خالی از سکنه بود، اصلا به شکل امروزیش ساخت و ساز نشده بود، شهرهای امروزی وجود نداشتن و اکثرشون بعد از اینکه اومدن تحت پوشش آمریکا و آمریکایی‌ها ریختن توی این نواحی به دنبال طلا و معادن، این شهرها شکل گرفتن که راجع به این قضیه توی ولاگ کلرادو هم صحبت کرده بودیم. ولی تمام این قضیه از همین ایالت تگزاس و از همین قسمت، از همین جایی که داریم می‌بینیم میشن آلامو شروع شد و حالا دیگه بعد از این اتفاق تگزاس به عنوان یکی از ایالات آمریکا رسمیت گرفت. اما چند دهه بعد که تحت ریاست جمهوری ابراهیم لینکلن آمریکا اومد اقدام کرد برای ممنوعیت بردگی، یه سری از این ایالات جنوبی که همچنان مخالف بودن با ممنوعیت بردگی اومدن با هم دیگه گفتن که پس ما یک کشور مستقل تشکیل میدیم به عنوان آمریکای کنفدرات، یعنی ایالات کنفدرات آمریکا. یه پرچم جدید برای خودشون میزنن، میگن ما شدیم یک کشور جدید جدا از بقیه ایالات متحده آمریکا و اون هست ششمین پرچمی که راجع بهش صحبت کردیم توی تاریخ تگزاس که یه مدت کوتاهی تحت اون پرچم بود تا اینکه جنگ داخلی آمریکا اتفاق افتاد و ایالات کنفدرات آمریکا کنسل شد و دوباره همشون شدن ایالات متحده آمریکا با ممنوعیت بردهداری. خلاصه این بود تاریخ تگزاس و شکل‌گیری 1/3 مساحت آمریکای امروزی. خیلی برام جالبه که اولش وقتی آمریکا تشکیل شد از انگلیس جدا شد و ایالات متحده از 13 تا ایالات شرقی امروزی تشکیل شد، اندازش تقریبا اندازه ایران کنونی بود، یه ذره بزرگتر، ولی الان تقریبا 5-6 برابر ایرانه و این گسترش مساحت تیکه تیکه توی قسمت‌های مختلف تاریخ اتفاق افتاده. اولیش زمانی بوده که میاد یه بخش گنده‌ای که اون موقع تحت نظر فرانسه بوده رو میخره که اونو توی ولاگ لوئیزیانا راجع بهش صحبت میکنیم که احتمالاً شما قبل از این ولاگ اونو دیده باشین که بهش هم میگن بهترین معامله کل تاریخ. اگه اون ولاگو ندیدین ببینین. یه قسمت دیگه هم همین داستانی بود که اینجا اتفاق افتاد و بخش غربی آمریکا بهش میرسه. یکی دیگه هم خرید آلاسکا از روسیه بود. خلاصه تیکه تیکه این اتفاقای مختلف تاریخ آمریکا رو تبدیل کرد به یکی از بزرگترین کشورهایی که امروزه وجود داره و واقعا هر کدوم از اینا واقعی عجیب و غریب و جالبیه برای خودش. این پرچمایی که دور تا دور این سالن میبینیم همشون پرچم جاهایی هستن که اون 200 نفری که داشتن از این قلعه یا کلیسا یا سکونتگاه دفاع میکردن از اونجاها بودن. مثلا یه سریشون متولد اسکاتلند و ویلز و یه سریاشون خود تگزاس. چقدر تو تاریخشون به مقاومت اینا افتخار میکنن و اون قسمت‌های تاریکش رو کاملا ازش چشم پوشی کردن. اینا یه سری از میزوری بودن، از نیوجرسی، از نیو همشایر. خلاصه این هم همون کلیسایی هست که بعداً تبدیل میشه به پناهگاه توی زمان جنگ. تاور آف امریکاست که در واقع برج میلاد تگزاسیاست. البته ارتفاعش نصف برج میلاد خودمونه. از اون بالا میریم مناظر شهر رو ببینیم. اینجا یه طبقه رستوران و یه طبقه هم بار داره. منظره شهر. آره ولی ما داریم میریم بالاترین قسمتش که اینجا وای نستادیم. ما نفری $20 دادیم که بیایم این ابزرویشن دکش و حالا همچنین یه سینمای 4 بعدی هم داره که بعدش میریم میبینیم. الان فهمیدیم که بارش که فقط یه طبقه از اینجا پایین تر بود و میتونستیم کلا مجانی بیایم و همین منظره ها حتی بهترش رو داشته باشیم. تازه میتونستیم اون پولو بدیم ریچ بخوریم. آره همون پولو میدادیم یه آبجو هم میگرفتیم تو بار. شما اومدین اشتباه ما رو نکنین.
اینجا هم باز دوباره داستان سیکس فلگز اوور تگزاس رو که قبلتر راجع بهش صحبت کردم و نوشته و جالبه که همین کلمه سیکس فلگز 6 پرچم تبدیل شده به اسم یه شهربازی، مجموعه شهربازی معروف به اسم سیکس فلگز که یکیش هم نزدیک لس آنجلس، قبلا ولاگش رو گذاشتیم. اسم سیکس فلگز دقیقاً از همینجا میاد. بارش قشنگ‌تر هم هست، هم مجانی هم قشنگ‌تر. آره اومدیم این بارش هم ببینیم، ولی واقعا نگاه کن پنجره‌هاش هم قشنگ قولاسا و خوشگله قشنگ با. رستوران ها نگاه کن. آره اینم قسمت رستورانشه اون پایین. تمیزم هست پنجره‌هاش. دقیقاً پنجره‌اش از اون ور تمیزتره. خیلی خوبه با این مناظر بشینی آبج بزنی. حالا داریم میریم سینما چهاربعدیشو ببینیم. امیدوارم این سینما چهاربعدیه جبران کنه که این بلیت ابزرویشن دی که رفت تو پاچم. Where the seats are. آب باشه تو صورتمون. تکونمون داره میده. قبل از اینکه سن آنتونیو رو ترک کنیم به مقصد آستین، گفتیم بیایم این باکهورن سالون رو ببینیم که دیروز از کنار رودخونه دیدیمش ولی دیگه بسته بود. یه بار تاریخیه که تم غرب وحشی داره. هنوز راجع به قسمت غرب وحشی تاریخ تگزاس صحبت نکردیم ولی یه قسمت‌هایی از این تاریخ رو قراره توی این سفر تجربه کنیم، به خاطر همین فعلا بریم داخل این بار و موزه تاریخی رو ببینیم. اینجا مرکز تیراندازی هم داره که بیشتر خودتو توی غرب وحشی تصور کنی. 50 سنت میده میتونی یه مقدار تیر بزنی. $64 به هدف زدم. قیافه همونو. این کلمه سالون در واقع به معنی بار بوده اون زمان. سال 1881 که تأسیس میشه یه بار خیلی سبک وایلد وستی اون زمانی بوده که الان سعی کردن که اون حس و حال غرب وحشیشو حفظ کنن. ولی چیزی که اینجا رو خیلی خاص و معروف کرده اینه که صاحب این بار می اومده به جای اینکه پول بگیره از مشتریا، شاخ و اسکلت حیوانایی که شکار کرده بودن یا پیدا کرده بودن تو مسیراشون رو قبول می‌کرده و به خاطر همین خیلی‌ها می اومدن اینجا شاخ حیونا رو می آوردن یا حتی خیلی وقتا زیر زمین دنبال گنج میگشتن یا هر چیزی، شاخ یه سری حیوانای 10,000 ساله رو پیدا کرده بودن که می اومدن به عنوان هزینه غذا و مثلا مشروب میدادن به صاحب اینجا. به خاطر همینه که اینجا کلکسیون خیلی بزرگی از شاخ‌ها و اسکلت‌های حیونا رو داره که بعضیاش خیلی قدیمیه، بعضیاش مثلا مال حیوانای دفرمه هست، مثلا نمیدونم یه گوسفند دوقلوی به هم چسبیده و نمیدونم حیوانای خیلی عجیب و غریبی که واقعا کمیاب بوده. اسکلتاشو می آوردن میدادن به صاحب اینجا. یه بخشی از موزه هم اومدن حس و حال سیرک کارنوالی قدیمی درست کردن که خب اون زمانا خیلی رسم بوده. مثلا می اومدن یه کارنوال را مینداختن، مخصوصا توی این قسمت از آمریکا کارنوالای سیار بوده. می اومدن یه مدت یه جا ساکن می شدن، یه سیرک را مینداختن، حرکات عجیب غریب میکردن، حیوانای عجیب غریب نشون میدادن. بعضی وقتا می اومدن مثلا یه سری حیوانای من درآوردی درست میکردن، میگفتن که این حیوان واقعیه، یا یه چیزی میچسبوندن به حیونا، یا یه آدم در نقش حیوان بود. خلاصه یه سری چیزای خیلی عجیب غریب تو این سیرکاشون نشون میدادن که الان سعی کردن اینجا یه سیرک عجیب و غریب به سبک اون موقع بازسازی کنن که حس و حال اون زمان رو تداعی کنه. من امروز میخوام برای شما یک شعبده بازی بکنم. اینو همینطور که میبینید میخوام این توپو بندازم و جذبش کنم برگرده بدون اینکه دست بهش بزنم.
اینو میندازم میره. حالا بیا. جادگر شدی. تو قشنگ ریلکس نشستم نمیافتم. میافتم که چه فرقی داره با حالت عادی. مگه من نگفتم نیاید اینجا؟ چرا گوش ندادی؟ حالا اینقدر کوچولو شدی. معذرت میخوام. خب اینه که خودت ازت کار بکشم. چیکار کنیم حالا؟ نمیدونم. اینقدر کوچولو من شوهر اینقدر کوچولو نمیخوام. Welcome to the mystery buy. 3, 2, 1. دوش Why, look دوش. at that. I think they made a lasting impression. سایت جا موند. دیگه از سن انتونیو زدیم بیرون و توی جاده آستینیم. الان یه 40 دقیقه اومدیم بین راه وایستادیم. این فروشگاه زنجیره‌ای معروف تگزاس HEB پلاس. خیلی هم بزرگه. آره بیایم یکم آذوقه برای ادامه مسیر بگیریم. سوپر فقط مال خود تگزاسی است. کلا فکر کنم قیمتاش در کل ارزون تره چون تگزاسه. این غذای باربیکیوی آماده $5.39 $5. این چیه؟ کوکوناته نی هم داره $4. اینم آذوقه‌ای که ما گرفتیم، ترشک و آبجو و نوشیدنی انرژیزا و نارگیل نیکا. جلوش هم یه تگزاس باربیکیو داره. حالا بین راه اومدیم شهر ویمبرلی که تقریبا بین آستین و سن انتونیوه. فقط یه کوچولو باید از مسیر خارج شی، نیم ساعتی به مسیر اضافه میکنه از این ور میایم. ولی ما اومدیم که این شهری رو ببینیم که معروفه به این که کاملا حس و حال غرب وحشی رو توش داره. این قسمت اسمش هست پاینیر تاون. این دیگه دقیقاً شبیه شهرهای وایلد وست قدیمه. حتی یه موزه هم داره به اسم کاوبوی میوزیم که این ساعت بسته است، ولی توی خود شهر میتونیم بیایم قدم بزنیم و این دهکده های غرب وحشی رو ببینیم. حالا که اینجاییم خواستم راجع به همین غرب وحشی یه ذره توضیح بدم. تاریخ تگزاس که براتون توضیح دادم، گفتم اومد شد جزء ایالات متحده آمریکا و بعدش دیگه سر آزادی برده با یه سری دیگه از ایالت‌ها تصمیم گرفتن جدا بشن. بعدش جنگ داخلی شد، دوباره به هم پیوستن و این چیزا رو تعریف کردم. ولی قسمتی که هنوز بهش نپرداختم دوران غرب وحشی تگزاسه که درست بعد از جنگ داخلی و بعد از آزادی برده ها شکل گرفت. توی این قسمت از آمریکا هنوز ساخت و ساز و زیر ساخت اونقدری قوی نبود. کلی آدم از جاهای دیگه اومده بودن توی این ایالت. نمیدونم گنگای مکزیکی، آمریکاییایی که اومده بودن، سیاه‌پوستایی که تازه آزاد شده بودن، همه اینا اینجا سکونت داشتن و قانون وجود نداشت. هنوز قانون سازماندهی اینجا نبود. شهرک‌های کوچیک این شکلی اومدن تأسیس کردن، هر کدوم یه دونه شرف داشت. کلی افراد بودن که اوتلا بودن، یعنی رو سرشون به قول اینا باونتی میذاشتن، جایزه میذاشتن که یه سریا برن این آدمای خلافکار رو دستگیر کنن و بیارن. و کلا اون دوران غرب وحشی به خاطر اون هرج و مرج و بیقانونی که اینجا وجود داشت شکل گرفت و دولت مرکزی هم بودجه نداشت که بیاره این قضیه رو سر و سامون بده. تا زمانی که توی تگزاس نفت کشف شد، این ایالت پولدار شد و تمام این زیرساخت‌ها و این بیقانونی‌ها و بیسازماندهی‌هایی که بود برطرف شد به خاطر درآمدی که از نفت اومد به این ایالت و دوران غرب وحشی تموم شد و تبدیل شد به یه دوران افسانه‌ای توی تاریخ آمریکا. حالا توی این شهرک داریم حس و حال اون دوران رو تجربه می‌کنیم و حتما هم توی کلی از فیلم‌های وسترن این مدل شهرک‌ها رو قبلا دیدیم. مثلا برات وقت گرفتم بری سلمونی. ببین یارو چقدر دستش درسته. یه قسمتایی از فیلم واکینگ دد هم اینجا پر شده. حالا اومدیم باربیکیوی سالت لیک که از نظر من بهترین فضای باربیکیوی تگزاسیه که تو زندگیم تا حالا رفتم و 3 بارم تا حالا من اینجا رو رفتم. هر سری که اومدم آستین اینجا غذا خوردیم. این دفعه گفتم نیکا رو بیاریم اینو تجربه کنه. چه خبره؟ همش گوشته. عجب ششیه.
واو چه باربیکیویی، به به به. یه چیزی که خیلی خاصه درباره این رستورانه اینه که اجازه داری آبجوی خودتو بیاری، برخلاف اکثر رستورانا. حتی خودش هم میاد برات سطل یخ میاره که بتونی آبجوهاتو بذاری توش خنک بشه. منم که آبجوی شیر اژدها گرفتم، 11% داره. خوشمزه است. این اصلا انقدر گوشت بریسکتش نرمه که تو دهن آب میشه. نوشه جون. سوسیسش هم خیلی خوبه. آره کلا سبک غذاش اینجوریه که دیگه الان آلوکنیته، هرچی میخوای میاره، بهش میگیم تو این بشقابا میاره، ولی $33. آره هرچی بخوایم هی باز برامون میاره. سس مخصوص هم داره تازه. نفری $33 آلوکنیتش، ولی میتونی هم این حالت بوفه و آلوکنیتش رو نگیری و خودت غذاهای جداگونه سفارش بدی. قیمتاش هم مثلا $20 این حدوداست اگه بخوای غذای تکی بگیری. بالاخره ساعت 10 شب رسیدیم به هتلمون توی آستین. اینجا هتل رد روف پلاسه. شبی $72 اینجا رو گرفتیم. جاش هم خیلی خوبه، پارکینگش هم مجانیه. خیلی خوب. آره ما سعی می‌کنیم معمولا مرکز شهر بگیریم که به همه جاهای دیدنی شهر نزدیک باشه هتلمون، قیمتش هم خوب باشه و پارکینگ مجانی هم داشته باشه. چه میزه کار خوبی داره. من که قراره از آفیس گوگل کار کنم، اگه اینو تو هتل قبلی داشتیم چقدر خوب میشد. میز آرایش هم داره. ایول. بسیار عالی. اینجا هم خونه ما برای 2 شب آینده. I have a friend who always checks in, wondering how I've been. I have a friend who always shows up again and again and again. I know when I'm feeling low, I have a friend. حالا اومدیم آفیس گوگل آستین که یکی از بهترین مناظر شهر رو داره از اینجا. معمولا هم کلا این شرکت‌های گوگل جاهایی که میرن، ساختمان‌هایی که میگیرن توی شهرهای مختلف آمریکا یا حالا کشورهای دیگه، جایی میگیرن که قشنگ بالای برج باشه و یه نمای خیلی خوبی به شهر داشته باشه. حالا اومدیم رستوران گوگل آستین. به نظر من یکی از بهترین گوگل‌ها اینجاست، هم غذاش هم منظرش. اینجا حتی فودتراک هم داره که غذای تگزاسی میفروشه، یعنی میفروشه که نه، مجانی میده. جشن دیوالی، جشن رنگ‌ها دارن نقاشی می‌کنن. اینجا مجسمه اندروید کاوای معروف آفیس تگزاسه که هم تم تگزاسی داره هم حالت گوگلی و اندرویدی کنار این منظره باحال. اینجا هم اتاق بازیشه، بیلیارد و پینبال و نمیدونم از این بازی ها. و این برم که از این مایکرو کیچن هاست که میتونی بری تنقلات از تو یخچال و اینا برداری یا قهوه برای خودت درست کنی و شارژ بشی وسط کار. بالاخره عصر شد و از دفتر گوگل زدیم بیرون که بیایم و چند تا از جاهای معروف آستین رو ببینیم و بهتون نشون بدیم. چقدر حیف که وقتمون اینجا کمه و توی وقت تنگی باید بریم همینجوری بگردیم. اینجا بارتون سپرینگزه که در واقع چشمه طبیعیه که اومدن دورش رو
دیوار کشی کردن به صورت استخر درش آوردن. کل سالم دماش ثابته، دمای آبش 18 درجه سانتیگراده. حالا میریم اون طرفش هم میبینیم ادامه رودخونه میرسه به یه جایی که تو این فضای بسته نیست و اونجاش میشه مجانی رفت. ولی اینجا الان پنجشنبه ها میبندنش برای تمیزکاری، به خاطر همین الان جمعیتی که همیشه اینجا پر هست رو نمیبینیم. اینجا نوشته برای اونایی که از خارج از ایالت میان بزرگسالان $9 ورودیش، که پنجشنبه ها هم دیگه این ساعت بسته است. دوست عزیزمون شقایقم اینجا با هم دیگه بعد سالها ملاقات کردیم. بعد 3-4 سال. خیلی خوشحالیم میبینیمت. شقایق از دوستای صمیمی من تو دوران دانشجویی PhD و تو UCLA. Go Bruins. حالا رسیدیم به این طرفش، میبینی اونجا استخره که تموم میشه، اینجا تازه قسمت حفاظت نشده شروع میشه. شهر آستین رو واقعا من خیلی دوست دارم و یکی از دلایلش هم همینه که کلی تفریحات بیرون خونه داره، از هایک و آبتنی توی رودخونه و همچنین یه دونه پارکی نزدیک اینجاست که بهش میگن پیس بند پارک. بعد همینجوری کلی کووای مختلف داره، یعنی قسمتایی از خشکی که رفته توی رودخونه میتونی بری از اونجا بپری توی آب رودخونه، میتونی بری شنا کنی، آبتنی کنی مثل اینجا و فوق العاده فضای زیبایی داره. کلا جای این شهر همین جوری منظره داره به رودخونه کلرادو. فضای سبز شهر خیلی متنوع و وسیع. کلا واقعا شهر زیباییه. حالا جو و حال و هوا و زندگی شبانه‌شو هم که میریم توی خیابونا و توی مرکز شهر میبینیم. حالا اومدیم رستوران اویسیس، یکی از خوشمنظره ترین رستوراناییه که من تا حالا رفتم. واقعا این یکی از چیزاییه که شهر آستین رو اولین باری که اومده بودم شگفت زدم کرد و تبدیل کرد به یکی از شهرهای مورد علاقم. حالا بریم با هم دیگه ببینیمش. منظره رو فقط ببین، اصلا آدم اینجا یاد کپری میفته. آره اصلا شبیه آمریکا نیست. یه فیلمی هم از فضای بعد غروبش بگیریم، ببین چقدر هنوز آسمون و آب خوشرنگ و زیباست. حالا داریم میریم مرکز شهر آستین که زندگی شبانه باحالش رو ببینیم. سر راه گفتم بیایم این علامت معروف رو ببینیم که دیگه تو شب رسیدیم، ولی این علامت خوش آمدید به آستین یه نقطه نمادینیه که باید حتما تو ولاگمون میذاشتیمش. نوشته Greetings from Austin, capital of Texas. حالا رسیدیم به اصل شلوغی و باحالی شهر آستین. اینجا خیابون شیشمه، بهش میگن Dirty Six، یعنی شیش کثافت. قلب بخشی همینجاست. انقدر که اینجا همه شبا مست توی خیابون دارن برای خودشون رفت و آمد میکنن که لقب Dirty Six رو گرفته. اینجا الان پنجشنبه شبه، نسبتاً وسط هفته ساعت پنجشنبه یه جورایی آخر هفته هم حساب میشه، ولی آستین یکی از معدود شهرهای آمریکاست که
حتی وسط هفته هم بیای تا ساعت 2-3 صبح این خیابون شیشم شلوغ پلوغ و باحاله. واقعا کمن این شهرها توی آمریکا. انگشت شماره و آستین یکی از این شهرهاییه که تمام روزهای هفته میتونی زندگی شبانه باحالی پیدا کنی. رسیدیم به مرکز کره‌خوریشون بچه‌ها. چقدر فودتراک اینجاست. انواع و اقسام غذاها هم دارن. What are you printing? We're typing poems for people. Oh, typing poems. Nice. پشت سر من کپیتول آستینه، در واقع قصر کنگره یا ساختمان مجلس ایالتی، چون همونطور که قبلا گفتم آستین پایتخت تگزاسه و حالا گفتم که فردا میایم این کپیتول رو ببینیم. دیگه گفتیم چون امروز نزدیک همون خیابون شیشمه بود بیایم یه سر بهش بزنیم و راجبش توضیح بدیم، هرچند که دیگه الان این ساعت از این حد نمیشه نزدیکتر شد، اما چون فردا دیگه روز خیلی شلوغیه گفتم الان بیام. در واقع استیون آستین کسی بوده که اون گروه مهاجرای سایر قسمت‌های آمریکا که به دعوت خود مکزیک میان اینجا سکونت میگیرن و هدایت کرده بوده، اون اسمش استیون آستین بوده. در واقع یه جورایی بهش میگن پدر تگزاس، به خاطر اینکه کسی بوده که باعث شده اون انگلوها، اون انگلیسی زبانا بیان توی تگزاس ساکن بشن و در نهایت رسید به جایی که پایه‌های جدایی از مکزیک ریخته شد. اسم شهر رو میذارن آستین و میکننش پایتخت جمهوری تگزاس که گفتم یه کشور مستقل بود وقتی که از مکزیک جدا شد و دیگه بعداً هم که شد جزئی از آمریکا همچنان شهر آستین پایتخت موند. دلیلی هم که اینجا رو انتخاب کردن به خاطر همین زیباییش بود، یعنی این رودخونه
میومد از توش رد میشد. مناظر به این زیبایی که امروز تو این ولاگ دیدین رو درست کرده بود. گفتن که اینجا چه جای خوبیه که بکنیمش پایتخت ایالت. و حالا داستان خیلی جالبی که این شهر داره اینه که وقتی اومدن دانشگاه آستین در تگزاس رو اینجا زدن که یکی از بهترین دانشگاه‌های آمریکا هست، کلاً باعث شد که به مرور زمان این شهر از تمام جاهای دیگه تگزاس تفکیک بشه. اتفاقی که افتاد این بود که این شهر شد یه شهر خیلی علمی، پاتوق دانشجوهای خیلی لیبرال و روشنفکر و خیلی تفکیک شد از قسمت‌های دیگه تگزاس که به عنوان یه ایالت خیلی کانسرواتیو یا اصولگرا شناخته میشه. همین سیر دانشجوهایی که اومدن اینجا، بعدش هنرمندا اومدن، موسیقیدانا اومدن و کلا دموگرافی شهر تبدیل شد به ترکیبی از افراد مختلفی که همه ذهن روشنفکری و لیبرال و نمیدونم هنری و اینکه خودت باشی و یه همچین جوایی توی این شهر راه افتاد و حتی یه گفته داشتن که میگفتن keep Austin weird، آستین رو عجیب غریب نگه داریم. همین روندی که از دانشگاه آستین شروع شد ادامه پیدا کرد تا اینکه آستین لقب The Blue Bubble in the middle of Red Meat Texas، یعنی حباب آبی وسط تگزاس گوشت قرمز. کل ایالت کانسرواتیو بودن، اصولگرا بودن، به شدت مذهبی، به شدت ریپابلیکن. آستین این وسط دموکراته. من نمیخوام وارد این بشم که اصلا دموکرات خوبه یا بده یا اصلا چرا به اون میگم روشن فکر و اینا، وارد اون بحثا نمیخوایم بشیم. الان خیلی فضای سیاسی کلا خیلی عوض شده به خاطر خیلی از اشتباهایی که دموکرات‌ها کردن و باعث شد که خیلی از آدمای لیبرال و روشن فکر و اینا برن سمت ریپابلیکنا. وارد اون بحثا نمیخوام بشم، ولی خب کلا داستانی که پشتش اینه که این آستین وسط تگزاس انقدر لیبراله و البته که الان خب شهرهای مثل هیوستون و دالاس و نمیدونم کالج پارکی که دانشگاه تگزاس A&M توشه، تمام اینا خب شهرهای کاملا لیبرال و آبی هستن، ولی خب هیچ کدومشون اصلا در حد اندازه آستین نیستن. توی همین خیابونا هم که بودیم دقت کرده باشین، یه چیزی که خیلی اینجا توجه منو جلب میکنه اینه که ترکیب نژادها خیلی بیشتر از جای دیگه به چشم میاد. یعنی حتی شاید جایی مثل لس آنجلس واقعا نژاد پرستی وجود نداشته باشه، همه با هم دیگه میجوشن، ولی بازم وقتی نگاه میکنی میبینی که معمولا نژادهای یکسان با هم دیگه میپرن، با هم دیگه میرن این ور اون ور. البته خب ترکیبم زیاد دیده میشه، ولی توی آستین خیلی بیشتر این قضیه به چشم میاد. همینجوری نگاه میکنی قاطی شدن نژادها رو خیلی به وضوح توی خیابونا، توی بارا میبینی و خیلی صحنه زیباییه. و با اون که توی تگزاسه که به عنوان یه ایالت به شدت ریپابلیکن، به شدت کانسرواتیو شناخته میشه، توی آستین قشنگ قضیه 180 درجه با اون چیزی که تصور میکنن راجع به تگزاس فرق داره و در کل گشت و گذار توی این شهر واقعا میچسبه. یه چیز دیگه هم که راجع به این ساختمون کپیتول یادم رفت بگم اینه که اینجا یه زمانی بلندترین ساختمون کپیتول توی کل آمریکا بوده و یه مجسمه همون بالاش هست که بهش میگن الهه آزادی. حالا بریم این شب هم پایان بدیم و فردا صبح زود دوباره باید پاشیم کار کنیم. جمعه است، بعدش دیگه آخر هفته رو کامل با تعطیلی در خدمتتون هستیم. امروز صبح دوباره پا شدیم اومدیم نزدیک دفتر آستین گوگل. دارم میرم تو شرکت کار کنم یه چند ساعت. این قسمت نزدیک شرکت بود، خیلی برام جالب بود. همینجوری غرفه‌های مختلف که دارن از همبرگر تا دخانیات و چیزهای مختلف اینجا میفروشن و حتی یه دونه کامیون اونجا هست که داره علف میفروشه، با اون که توی تگزاس علف ممنوعه، ایالت ریپابلیکنه، ولی اونجا رو ببینین نوشته Big Dan's Weed Van و نوشته Keep Austin Stoned، یعنی آستین رو چت نگه دارین. حالا جالبه Keep Austin Weird شعار این شهره، آستین رو عجیب غریب نگه دارین. حالا این اونو یکم تحریف کرده نوشته Keep Austin Stoned. خلاصه این شهر خیلی عجیبه، یعنی واقعا با شهرهای دیگه تگزاس خیلی خیلی فرق داره. امروز هم حسین رفتش که دورکاری بکنه، گذاشتم شرکت و حالا خودم اومدم که ادامه ولاگو براتون بگیرم. لیدی برد لیک دارم میرم که در واقع لیک نیستش، یه رودخونه است، چون یکم وسط این رودخونه پهن میشه اسمشو گذاشتن لیک. خیلی از تفریحات آبی هم اینجا انجام میدن، کنو میارن، کایاک میارن، قایق سواری هم میکنن. یه تریل قشنگ هم داره. اینجا قیمتا رو نوشته. پدل بور $23، برای یه روزش هم $45، کایاک هم که ساعتی $15، روزانه‌اش $35. اینجا محله بوردواکه که یه پلی داره، همینجوری میشه در کنار رودخونه قدم زد. دیگه شهر زیبای آستین رو ترک کردیم به سمت هیوستون، میریم 3 ساعت راه داریم و دیگه قراره شب برسیم بریم با 2 تا از دوستامون دیدار کنیم.
قبل از اینکه از آستین خارج شیم خواستم چند تا نکته دیگه راجع به آستین و حالا جذابیتش و زندگی توش بهتون بگم، چون که آستین یکی از تنها شهرهایی بود خارج از کالیفرنیا که من واقعا به زندگی توش فکر کرده بودم. خیلی نادره که یه شهری برای من همچین جذابیتی داشته باشه توی آمریکا خارج از کالیفرنیا. چون من خب دوران دکترام کالیفرنیا بودم، برای کار هم واقعا دوست داشتم که فقط کالیفرنیا باشم، مخصوصا جنوب کالیفرنیا. ولی خب اون موقع که دکترامو داشتم میگرفتم، چون که از طرفی به کار استادی هم داشتم فکر می‌کردم و کار استادی هم اینجوری نیست که بگی من حتما میخوام فلان جا باشم، که دیگه معمولا اونایی که میخوان حتما استاد بشن باید یه 50 تا دانشگاه سر تا سر کشور اپلای کنن و حتی خارج از آمریکا تا بالاخره یه دانشگاه خوب توی شهر قابل قبول بهشون پیشنهاد کار بده و برن اونجا. حالا تو مورد من به خاطر اینکه پیشنهاد کار از گوگل داشتم، خارج از کالیفرنیا تنها شهرهایی که مد نظر قرار دادم یکی آستین بود، UT آستین هم که واقعا دانشگاه فوق‌العاده‌ایه، یکی داخل نیویورک، یکی هم واشنگتن دی سی. همین سه تا شهر رو من فقط خارج از کالیفرنیا در نظر گرفتم و آستین هم برای مصاحبه‌ام اومدم. یکی از سفرام برای آستین برای مصاحبه با دانشگاهش بود. همون موقع هم باز دوباره خیلی خوشم اومد از شهر و از دانشگاه دیگه. حالا در نهایت یه دانشگاهی توی کالیفرنیا پیشنهاد کار گرفتم، آخرش هم تصمیم گرفتم برم گوگل. ولی خب چیزی که جالب بود که باهاتون به اشتراک بذارم اینه که آستین واقعا از لحاظ جو و حال و هوا همونطور که دیدین خب خیلی جای خوبیه برای زندگی، از لحاظ مهاجرپذیری، خوب بودن با خارجا، خوب بودن با نژادهای مختلف، ترکیب نژادها خب خیلی جذابه و علاوه بر این چیزا خیلی اون موقع ارزون بود. یعنی مثلا 10 سال پیش شما اگه می اومدی توی آستین میتونستی حقوقی مشابه کالیفرنیا داشته باشی، ولی خونه‌های خیلی خیلی ارزون‌تر، آدمای تک و شرکت‌ها و افراد علمی و جوامع زیادی توجهشون به آستین جلب شد. یهو قیمت‌ها از 10 سال پیش تا الان چندین برابر شد و یعنی اونایی که 10 سال پیش اومدن آستین و اینجا خونه خریدن خیلی تونستن خونه‌های بزرگ و خوبی با قیمت‌های مناسب بگیرن بین 10 تا 15 سال پیش. ولی دیگه بعد اون انقدر قیمت‌ها رفت بالا که دیگه الان هم اونایی که میخوان بیان اینجا خونه بگیرن معمولاً مجبورن برن یکم حومه‌های شهر. یک مرتبه آستین شد هاب کلی از شرکت‌های تکنولوژی، یه جورایی الان سیلیکون ولی تگزاسه و همچنان جای خیلی جذابیه برای زندگی. فقط دیگه از نظر قیمت مسکن و اینا اون جذابیتی که در 15 سال پیش داشت و نداره. برام جالبه که هنوز جامعه ایرانیش اونقدر بزرگ نیست. من البته چند دفعه‌ای که اومدم خب ایرانیایی بودن که باشون رفت آمد داشتم، خیلی از اونها هم الان دیگه اومدن کالیفرنیا، یه سریاشون هم دانشجوی UT آستین بودن، اونجا جامعه ایرانی خوبی داره ولی خب اونها هم معمولاً میرن. به خاطر همین عجیبه که اینجا برخلاف هابای تک دیگه توی آمریکا خیلی ایرانیاش زیاد نیستن. ممکنه حالا من خیلی بروز نباشم، جامعه‌های جدیدی شکل گرفته تو این چند سال که آشنایی ندارم. بیشتر ایرانیای تگزاس توی هیوستون و دالاسن. حالا که داریم میریم برسیم به هیوستون، دالاس هم دیگه احتمالاً یه سفر جدا باید، فکر کنم زمان جام جهانی شاید یه سر بیایم دالاس، چون یکی از شهرهای جام جهانی دالاسه دیگه. توی این سفر به دالاس نمیرسیم. بریم آخرین مقصدمون رو توی تگزاس ببینیم و بعدش دیگه با این ایالت خداحافظی میکنیم. الان یه ساعتی هیوستون هستیم، سر راه اومدیم یکی از شعبه‌های پمپ بنزین باکیز که قبلا توی ولاگ کلرادو راجع بهش مفصل‌تر صحبت کرده بودیم. باکیز معروفه به این که بزرگترین پمپ بنزین دنیاست. شعبه اصلیش که بزرگترینه از اون طرف آستین باید بریم بهش برسیم که دیگه تو مسیرمون نبود. این شعبه شهر والر تگزاس حدوداً 2/3 اون بزرگترین اندازشه، ولی بازم خیلی خیلی بزرگه. یعنی هر کدوم از شعبه‌هاشه که بیای یه عالمه پمپ بنزین داره و یه دونه فروشگاه عظیم مواد غذایی و چیزای دیگه از شیر مرغ تا جون آدمیزاد. اون شعبه کلرادوش که ما رفته بودیم تقریبا هم اندازه بزرگترین شعبهشه و اگه اون ولاگو ندیدین پیشنهاد میکنم ببینید. بالاخره رسیدیم هیوستون و الان اومدیم اینجا با دوستامون احمد و سایما که قبلا با هم دیگه آفریقا رفته بودیم و توی ولاگ کنیا شاید دیده باشینشون. ولاگ خیلی قدیمی، حتی قبل از اینکه کانال یوتیوب داشته باشیم رفته بودیم. So nice to see you after so many years. After how many years? It's been many years. It's been 3 years. 3 years. Wow. Almost a little less. But we talk all the time on internet, so it's all good. What was that song?
Tom. I don't remember the song. Yeah, now say Oh, man. salam. Salam. We need to give a shout out to. But Simon and I always laugh because Hussein always says this. He said, "Dixon, can I eat this?" Everything he would see, "Dixon, can I eat this?" The goat brain, "Dixon, can I eat this?" آره من دوست دارم گوشت حیوانات مختلف امتحان کنم دیگه بچه‌ها هم فهمیدن. Dixon was always freaking out because she kept jumping out of the truck. همیشه اینجوری بودم که میتونم اینو ناز کنم، میتونم اونو ناز کنم. حسینم اینجوری بودش که حالا چه حیوان زنده باشه، چه مرده باشه، چه جلبک باشه، هر چیزی که بودش اینجوری بودش که دیگه من میتونم اینو بخورم. منم اینجوری بودم من میتونم اینو ناز کنم. حالا بچه‌ها داشتن اینو یادآوری میکردن که من چقدر دوست داشتم همیشه رو ناز کنم و پت کنم و چقدر حسین دوست داشت همیشه رو بخوره. So we're so happy that we're together. این رستورانی هم که اومدیم اسمش هست Travelers Table که بچه‌ها اینجا رو پیشنهاد دادن، گفتن خیلی به شما میخوره، اسمش هم ترافلرز و غذا مختلف از جای مختلف دنیا داره. هر فصل هم غذاشو عوض میکنه. حالا ما اومدیم مرکز شهر هیوستون، مین استریتش، شلوغ‌ترین قسمت شهر که ببینیم زندگی شبانه‌اش چه خبره. جمعه شب ساعت 10:30 تقریبا. کلاً هیوستون زندگی شبانه معروفی نداره به نسبت آستین و سن آنتونیو. اصلا معروفه به اینکه اینجا آدما زیاد تو خیابون نمیان راه برن، اگرم جایی باشن توی خود بار و کلابا هستن. منم قبلا زیاد هیوستون اومدم، هم 2 بار برای کنفرانس اومدم، هم 2-3 بار اومدم پیش دوستام، هم یه بار با نیکو اومدیم برای عروسی همین دوستامون که الان پیششون بودیم توی رستوران. و هر سری همین نکته رو متوجه شدیم که واقعا آدما تو خیابون اونجوری راه نمیرن، زندگی شبانه خیابونی نداره. ولی دیگه الان چون جمعه شبه باید یه خبرایی باشه دیگه. یه نفر رو دستگیر کردیم اینجا، همین یه نفر داره تو خیابون رد میشه. آره ببین ریلش نگاه کن، از وسط این آبه میگذره. چه باحاله. فکر کنم بدترین زندگی شبانه‌ای که دیدم اینجا بود. ساعت 10:15 خیلی بده. آره بابا این چرا اینجوریه؟ وای مثلا انگار زامبیلنده. دقیقاً برعکس ریور واک سن آنتونیو و برعکس اون 6 استریت خیابون 6 آستین، اینجا هیچ خبری نیست. یعنی انقدر که اونجا شلوغ و خفن و باحال بود، اونم وسط هفته. ما اومدیم انتظارمون بود که خب جمعه شبه وقتی که اون شهرهای تگزاس اونجوریه پس دیگه هیوستون هم احتمالاً یه خبر باحالی باشه دیگه، ولی هیچکی نیست. آخه جمعه شب واو واقعا برام خیلی عجیبه. خیابونا ساخته شدن برای ماشینا، داخل ساختمونا ساخته شدن برای آدما. میری توی ساختمون، توی باری، سینمایی، چیزی یهو میبینی پر آدمه. بعد من خودم همیشه میگفتم مگه این آدما نباید راه برن تا برسن به اینجا؟ کجا از کجا اینا یهو اومدن؟ واقعا من یه بار تو هیوستون رفتم سینما، بعد اصلا تو خود اون مالی که سینمای توش بود خالی بود. بعد رفتم تو سینما پر گفتم اینا از کجا رد شدن اومدن تو سینما؟ کلا همه توی اون محل مورد نظرن، فقط تو مقصدن، تو مسیر نیستن، همه تو مقصدن. یعنی که 4 تا آدم 5 تا آدم رکورد زد یا همه با هم اومدن. اینم هتل ما توی هیوستون، داونتاونر اینز. اینجا رو یه شب کلن گرفتیم، برای امشب $100 دادیم. اینم از اتاق ما توی این هتل هیوستون. یه تخت 3 نفره داریم، یه ترد ویلر میتونستیم با خودمون بیاریم. اولین بار میبینم مسواک میذارن تو آمریکا. آره ولخرجی کردن اونا. امروز قراره هیوستون گردیمون رو با احسان عزیز انجام بدیم. خیلی خوبمونه، داداش یکی از دوستای صمیمی منه، داداش کوچولوشه. خیلی خوش اومدیم به تگزاس. اینجا همه چیز بیگه. آره نگاه کن، ماشین رنتال ما ارتفاعش نصفمونه. داریم با ماشین احسان به گنده ماشین جوندش میریم. ما میشیم بریم که کم بگردیم و آره. بعد قراره با همون بیاد تو راه 5 ساعت رو با هم بریم سمت نیو اورلینز و هالووین پرید اونجا. به خوشو بگذره. عالی. بزن بریم. در ضمن خواهرش هم که دوست منه از این برنامه خبر نداره، قراره توی راه بهش زنگ بزنیم سورپرایزش کنیم. حالا اومدیم پارک دیسکاوری گرین که
پارک مرکز شهر هیوستون و ساختمان‌های شهر رو میشه از اینجا دید. اینجا رو نبین الان انقدر خلوته ها. این پارکه یکی از شلوغ‌ترین و بالاترین جاهای دور همه هیوستونه. الان چون هم صبح زود اومدیم هم بارونیه زیاد آدما نیستن، ولی دفعه قبلی که اومدیم یکی از جای مورد علاقه من هم اینجا بود. مثلا آخر هفته ها کلی آدم میان اینجا همینجوری دور همه خانوادگی میگردن. کلی امکانات مختلف داره. اونجا اگه ببینین قشنگ چند تا غرفه است که غذا میفروشه، فود تراک داشت، یه سری جشنای کوچولو موچولو داشت برگزار میشد. خلاصه اینجا پارک خیلی باحالیه، جزو جاهای هیوستونه که پیشنهاد میکنم حتما بهش سر بزنین اگه اومدین. اینجا یه پامکین فستیوال دارن برگزار میکنن که هنوز باز نشده. چقدر تزییناتش قشنگه. اینجا خیابونو بستن که دیگه آدما بیان برای این کانونشن سنتر اینجا میتونن بشینن، تو این پیاده رو میتونن راه برن. آره برای شنبه بستنش. بهمون بگو احسان ببینم تجربت از زندگی توی این ناحیه چی بوده؟ دوست داری؟ تو چی دوست داشته باشی؟ مثلا من عاشق ماشین و غذام. هیچ جا بهتر از تگزاس بلد نیست گوشت درست کنه. یعنی بهترین استیک من الان 14 تا ایالت که رفتم همه جا استیک امتحان کردم. اصلا با تگزاس قابل قیاس نیست. ولی من که غذا دوست دارم، هم پورشن غذا زیاده، حجم غذا زیاده، هم کیفیت غذا خیلی خوبه. و محدودیت ماشین هم نداری مثل بقیه ایالت‌ها. ارتفاعش هر چقدر بخواد میتونی بذاری. مثلا SUV یا ماشین شاسی بلند خیلی بزرگ مثل لند کروزر رو میگیرن، سواری میکنن، کف خواب میکنه که کفشون کشیدن زمین، یا ماشین سواری رو مثل شورلت مالیبو رو میگیرن، میتونن SUV ارتفاع بلند. ولی حرارت و گرما، رطوبت بی نهایت زیاده داخل تگزاس. جای دیگه تگزاس زندگی کردی؟ من قبلا آستین و سن آنتونیو هم بودم. آستین بیشتر و آستین رو خیلی دوست دارم. یعنی اگر بخوام داخل تگزاس به صورت لانگ ترم یا طولانی مدت یه جا فکر بکنم برای زندگی، خیلی با آستین فکر میکنم. آستین واقعا شهر قشنگ، زنده و جوونیه. من همیشه میگم هیوستون شهریه که از یه لحاظای خیلی خوبه، چون از همه نظر کار آدم رو راه میندازه، به جز زندگی شبانه که البته اونم حالا بار و کلابای خودشو داره. موقعیت کاری اینجا زیاده، بعد فرودگاه داره که به همه جای دنیا پرواز داره. یکی از بهترین فرودگاه‌های دنیا رو داره از لحاظ مثلا دسترسی به همه جا و اینش خیلی خوبه. ما خودمون از الی به کلی از کشورهای آمریکای لاتین پرواز نداریم، بعد پاشیم بیایم هیوستون، از هیوستون پرواز کنیم بهشون. تو حالا از این امکانات استفاده کردی؟ خوب رفتیم برام. آره خوبش همینه دیگه. شما یه دونه مرکزیم برای از لحاظ تجاری و از لحاظ مثلا آفیسش. خب هیوستون و دالاس شهرهای بیزینسی هستن. هیوستون که پایتخت نفت و گاز آمریکاست. من نمیدونم میدونستین یا نه، تگزاس تنها ایالت آمریکان که هر وقتش بخواد میتونه از بقیه از آمریکا جدا بشه طبق قانون. جورجیا قبلا امتحان کرده نتونسته. فکر کنم نمیدونم ساوت و نورت کارولاینا امتحان کرده نتونسته، ولی تگزاس تنها ایالتی که میتونه جدا شه و تنها ایالتیه که پرچمشو میتونه هم لول آمریکا قرار بده. تو ایالت دیگه این جرمه. تگزاس خیلی قدرتمنده به خاطر نفت و گازی که داره، خیلی قدرتمنده. و اگه باشه جایی که فلگ میذارن همیشه فلگ اون ایالت پایین‌تر از آمریکاست. اینا هم توی تگزاس میتونن همسد بذارن، ایالت دیگه مثل جرم میشه. اوه جالب. اوه الان فهمیدیم که توی همین کانونشن سنتر هم یه برنامه بزرگ انیمه هستش که انیمیشن های مثل پوکیمون و انیمیشن های مختلف آوردن اینجا و کسایی هم که کارت بازی دوستن، علاقه به کارت های بازی ژاپنی دارن هم میتونن بیان اینجا ترید کنن کارتاشونو. دیدین که خیلی کلکسیون این کارت های بازی ژاپنی ها رو دارن و اینجا برای اونا مخصوص اونا آوردنش. الان تازه فهمیدیم که اینجا چه خبر بوده که خیابونو بستن. نگاه انقدر تو کفن که تا باز شد برن تو، اومدن اینجا نشستن، اومدن همه اینجا کمپ کردن تا درا باز بشه. شاعر اینجاست که میگه مادر میاد که چی بشه، میخواد رفیق کی بشه، مادر میاد چی کار کنه، باز آسمونو تار کنه. همومی نداره صفه. وای اینا چقدر بیکارن. ما اوبر میگیریم به تو تای صف. آره واقعا دیشب اینجا خوابیدن اونایی که اول صف بودن.
92 هم که چسبیده به کانونشن سنتر، انقدر میگه استیکاش خوشمزه است که دوستش تیکت یه روزه میگیره از کالیفرنیا میاد که این استیکا رو بخوره و برگرده. احسان این دلیوری نداره این رستورانه؟ اگه بذاره به کالیفرنیا دیگه فکر کنم رفیقتو نبینی. آره اومدیم یه صبحونه‌ای بخوریم. نگاه اینجا اولین کافی شاپیه که من دارم میبینم توش داره توی ماچامو ویسکی میزنه. ما ماچای هایبال گرفتیم که توش ویسکی ژاپنی داره با آب لیمو. قویه ویسکی ژاپنی ریخته توش، قشنگ زیادم ریخته دیدی. قشنگ خالی کرد یه شات گونده. یه شات بزرگ داده. صبحونه ما ماچا و ویسکی ژاپنی. انتظار اینو نداشتم واقعا. اصلا منم. پس خوب شد صبحونه هتل یادمون رفت بخوریم وگرنه نمی اومدیم اینو تجربه کنیم. اسمش نبود ماچا هایبال. اینجا هم پارک مارکت سکوئره که به این موزاییکاش معروفه. گفتیم اینجا هم بیایم یه سرکی بکشیم و ادامه بدیم. حالا اومدیم نماد اصلی شهر هیوستون. سری پیش اومده بودیم آب نداشت، آبش قطع بود. ببین چه شانسی داشتیم که این همیشه کار میکنه. اون روزی که ما اومده بودیم سری پیش هیوستون این کار نمیکرد. هتلی که روبروشه اسمش هست واتروال پلیس. واو لوحت رو ببین خیلی باله. ببین کلی همینجوری قطره‌های آب داره میپاشه تو سر صورت و الان رو دوربینم ریخت. خیلی بالا قشنگ رفتی کنار یه آبشار واقعی که آب میزنه تو سر صورت آدم. اینم که این هتل بلند هیوستونه. اینجا برج ویلیامز تاوره. ببینین چقدر جالبه. روی ساختمون میتونی بازتاب ابرا رو ببینی، انگار خود ساختمون شده بخشی از ابرا. و این بلندترین ساختمونیه که خارج از داونتاون هیوستونه و دقیقا این آبشار رو هم برای همین اینجا ساختن که ترکیبش با این برجه تبدیل بشه به نماد آبتاون شهر. آبتاون در واقع قسمتیه که میخواستن خارج از داونتاون باشه و یه جورایی تمرکز ساختمان‌های شهر رو به دو قسمت تقسیم کنن که همش توی داونتاون متمرکز نباشه. در نهایت همین ترکیب تبدیل میشه به نماد کل شهر هیوستون، ولی اینجا داونتاون نیست، اینجا آبتاونه با این دیوار آبی و این برج ویلیامز. و این هم یکی از بلندترین برج‌های کل شهره، ولی بلندترین برجش یک کوچولو از این بلندتره توی داونتاونه و ساختمون جی پی مورگان چیسه. این ولی به نظر من واقعا زیباترین ساختمون شهره به خاطر همین طرح بازتاب ابرا که روش میفته. حالا میخوام زنگ بزنم به دوستم که با داداشش داریم میریم نیو اورلینز ببینم که واکنشش چیه. سلام، چطوری؟ خوبی؟ چه خبر؟ همین میخواستم باید فیس تایم کنم ببینی کجای دنیا افتادی. میخوام ببینم میتونی حدس بزنی کجای دنیایی؟ اشکال نداره، من که فوش نمیدم. داریم میریم سمت نیو اورلینز، بگو از کجا؟ تگزاس. ای باری کلا اینجا رو ببین. سلام. تو این تربیت بی‌نزاکت. این بی‌ادب برای من وقت نداری نه؟ من که وقت داشتم. گفت میکشته. آره گفتم نیستم همه دهنه من سرویس میکنه. ولی اگه گفتی بخوام بیام کالیفرنیا راه نمیدم. میگه بیای کالیفرنیا راه نمیدم هتل بگیر. یا خونه ما جا داریم. اتفاقا خونه‌شون بزرگه، جا دارن. من خواستم بیام، برگشت مشکل بود. الان با این کار اینا برگشت اتوبوس برمیگردم. ما بهش راه حل دادیم اد نیست. ما بهش راه حل ندادیم. تو بهش راه حل ندادی. من نگیری باید قیافه بذاری ویدیو بذار که اون برونو. خب اینم از پرنک دوست من.
امیدوارم که لذت برده باشید. ما دیگه الان از هیوستون زدیم بیرون، داریم میریم سمت نیو اورلینز. سر راه 2 شهر تگزاسی دیگر رو گذری میریم میبینیم قبل از اینکه از این ایالت خارج شیم. فقط قبلش خواستم که راجع به هیوستون 1-2 نکته دیگه بگم که دیگه فرصت نکردیم تو این سفر بریم، ولی خب خواستیم با شما به اشتراک بذاریم. یکی این که هیوستون یه منطقه‌ای داره، حالا بیرون شهر ولی یه شهر دیگه است به اسم گلوستون که بغل آبه، شهر ساحلیه و خب اینجا هم در واقع ساحل داره و اونجا هم خیلی بوردواک قشنگی داره. فقط ساحلش حالا طبق تجربه من مثل ساحلای مثلا کارائیبی یا حتی یه سری از ساحل‌های کالیفرنیا نیست که رنگ و لعاب آب خیلی قشنگ باشه. وقتی میری احساس میکنی رنگ آب کدره. حالا من نمیدونم چرا، ولی هرچی از خوبه که اینجا هم بالاخره ساحل داره، میشه رفت شنا کرد و خیلی هم قشنگ درش آوردن. و همونجا یه پلی هم داره که میتونی با ماشین بری سوار کشتیشی بری اون طرف و از اون جاده بیای بری سمت لوئیزیانا که دیگه ما به خاطر محدودیت زمانی این کارو نکردیم، ولی گزینه خیلی جذابیه. البته این گلوستون کلا یه دونه جزیره است، با یه پلی از هیوستون وصل میشیم به گلوستون و کل اون شهر توی جزیره قرار داره و یکی از مراکز اصلی شروع کروزای کارائیب و کروزایی که میرن جزایر مختلف رو میگردن. از گلوستون خیلی وقتا شروع میکنن میرن سمت فلوریدا و بعدش میرن سمت پورتوریکو، حالا یا سمت جزایر کارائیب. یکی از اسکله هایی که این کروز ازش شروع میشه همین گلوستون تگزاسه. نکته دیگه هم که راجع به هیوستون هست اینه که یکی از پایگاه‌های اصلی ناسا اینجاست و در واقع اصلا میگن اولین کلمه‌ای که از کره ماه گفته شده هیوستون بوده. موقعی که اون نیل آرمسترانگ پاشو میذاره تو ماه میگه هیوستون عقاب فرود اومده و دیگه این معروف میشه به اولین کلمه‌ای که از ماه گفته شده، چون که اتاق کنترل ناسا توی شهر هیوستونه. و این موزه ناسا هم که هست میتونی بری اونجا و قشنگ با ناسا آشنا بشی. قبلی من و نیکا رفتیم حسابی توی موزه گشتیم، دیگه این دفعه فرصت نکردیم بریم، ولی از یه سری از همون تصویرها استفاده میکنیم که به شما نشون بدیم. کلی هواپیماهای قدیم و جدید داره، یه سری سفینه داره که میتونی قشنگ بری تو خود اون سفینه، حس و حال سفینه زمانی که داره میره سمت ماه توی فضا هست و میتونی درک کنی. میتونی بری موشک‌های جدید و قدیمش رو ببینی، اونجا به نمایش گذاشتن و همچنین خود اتاق کنترلش رو میتونی بری ببینی، اون لحظه‌ای که فرود اومدن تو ماه رو برات شبیه سازی میکنن. میتونی ببینی چه شکلی بوده موقعی که اینا اومدن، اون آدمایی که تو اتاق مراقبت بودن چی میدیدن اون زمان. و همچنین میتونی بری اتاق آموزش و تمرین فضانوردا رو ببینی که دقیقاً همون جاییه که این فضانوردا رو آموزش میدادن برای فرستادن به ماه. خلاصه خیلی تجربه جالبیه اون موزه ناسا. و حالا راجع به خود کلمه هیوستون هم، این هیوستون اسمش از اون شخصی میاد که رهبر جدایی تگزاس از مکزیک بود. در واقع انقلاب تگزاس به رهبری سم هیوستون انجام شد که اسمش گذاشتن روی شهر هیوستون و الان هم که شده 4مین بزرگترین شهر آمریکا بعد از نیویورک و شیکاگو و لس آنجلس. آستین اگه پایتخت سیاسی تگزاس، هیوستون قلب اقتصادی و پایتخت صنعتی تگزاسه. اینجا اول از طریق راه آهن اومد، خیلی رونق گرفت و بعد از اینکه نفت کشف شد که دیگه اینجا شد یکی از پایتخت‌های استخراج و تجارت و پالایشگاه‌های نفت توی آمریکا و توی دنیا. حالا با این تفاصیل با این شهر خداحافظی می‌کنیم، میریم که دیگه 2 شهر دیگر گذری ببینیم و با این ایالت خداحافظی کنیم. خب حالا یه سوال دارم از احسان یا اریک که اسم خارجیشه. نظرت راجع به اینکه این شهرهای دالاس و هیوستون که بیشترین تعداد ایرانی رو داره، میتونی برامون یکم مقایسهش کنی؟ خوب و بدیای هر کدوم از شهرها چیه؟ کدومشو خودت ترجیح میدی توش زندگی کنی و اصلا چرا ایرانی‌ها بیشتر اکثرا میرن سمت دالاس به جای اینکه بیان سمت هیوستون؟ شهر دالاس یک شهر جدیدتریه، یعنی وقتی واردش بشی از لحاظ معماری و ساختمان‌ها اینا خیلی جدیدتر از هیوستون. هیوستون خیلی قدیمی‌تره. حالا شاید مثلا در مورد تاریخش محصور نیست، مثلا سبک خونه‌ای که ساخته شده، مثلا بری خونه‌های نوسازتری داخل دالاس و دالاس الان در حال رشده. من چندین سال پیش که می‌خواستم برم آستین زندگی کنم خیلی هم قیمتاش سرچ کردم. دالاس اون موقع نسبت به هیوستون یه میزان قیمتش هم پایین‌تر بود، ارزان‌تر بود از زندگی کردم و هر دو شهرهای فلت، شهرهای مسطحه، یعنی کوهستان و اینجور چیزا نداره. دالاس یه دونه دریاچه کوچیکی داره، نه رودخونه داره نه دریا یا حالا
اون خلیجی داره داخلش. خب مثلا من خودم شخصا به مثل انسان‌های اولیه به آب علاقه‌مندم، دوست دارم نزدیک رودخونه یا یه دریای چیزی باشم. خب از این لحاظ هیوستون رو ترجیح میدم. آب و هواش چطوره؟ رطوبتش خیلی کمتره. هیوستون خیلی شرجیه و خیلی رطوبت بالایی داره. دالاس از لحاظ آب و هوایی خیلی بهتر از هیوستونه. شهر جدیدتری، نونوارتره و نوع حالا میشه گفت جاده‌هاش و اینا قشنگ میشه احساس کرد. مثل آستین شهر جوونی نیست که شب زنده دار باشه. هر دو شهر بیزینسی هستن. هر دو شهر نایت لایف ندارن. آفیسیه، یعنی دفتر کار، مثلا کمپانی بزرگ دفتر کارشون داخل این دو تا شهر هست و میشه گفت برای کسایی میخوان یه کمپانی داشته باشن، توی کمپانی کار کنن یا دنبال شغلای مثل دفتری باشن، این دو تا شهر خیلی خوبه. برای خود من شخصا هیوستون رو ترجیح میدم. اگه بین دو تا شهر بخوام مقایسه بکنم من هیوستون رو ترجیح میدم. وسعتش زیاده تر، هر چیزی که تو دنبالش بگردی مرکزش هیوستونه. ولی در کل تو تگزاس بخوام انتخاب کنم ترجیح میدم که آستین باشم. در حدی جدیدتر از همه‌شون هم است، در حال رشد، ولی قیمت آستین خیلی بالاتر، قیمت خونه‌ها خیلی بالاتره. یعنی یه جورایی اگه ستل بشی و خوب پول جمع کنی دوست داری که بری حتی موو کنی به سمت آستین. آره برای تگزاس واقعا زندگی تو آستین خیلی جذاب‌تره. با اینکه ایرانی کمتری داره، ایرانی خیلی داره، ولی خب وقتی مقایسه داریم می‌کنیم نسبت به این دو تا شهر هیوستون و دالاس، آستین خیلی ایرانیای کمتری داره. مثل ایران که شما شب خسته میشه ساعت 11 شب میزدی بیرون، بازم زنده است. آستین داره همچین آپشنی رو، ولی هیوستون و دالاس خیلی کمه. توی مسیر جاده‌ایمون رسیدیم به شهر بومونت که اولین شهریه که توش نفت پیدا شده برای اولین بار. خب بریم این شهرم ببینیم توی راهو، بعد بریم سراغ شهر بعدی. اگه یادتون باشه جلوتر گفتیم که هیوستون به خاطر نفت یهو خیلی رونق پیدا کرد. منتها نفت اینجا تو این شهر اولین بار پیدا شده که 40 دقیقه‌ای هیوستونه، نه تو خود هیوستون. این رود تریپ هم تو آمریکا خیلی کیف میده ها. البته با ماشین اریک بهتر میشد، ولی خب دیگه چون ما این ماشین رو از تگزاس از زمان سن آنتونیو گرفته بودیم و قراره تو اورلاندو پسش بدیم، دیگه با ماشین ما اومدیم. این شهر بومونت یه ویژگی جالبی که داره اینه که هیچ نژادی اکثریت رو تشکیل نمیده. حدوداً 40-45% سیاه‌پوستن، 20-25% لاتینن و 30-35% سفیدپوستن. و این هم یکی از شهرهای اکثرا دموکرات تگزاسه و دقیقاً بغلش چند دقیقه فاصله داره با این شهر یه شهر به اسم وایدر که معروف به نژاد پرست ترین شهر آمریکا. این شهر بومونت که 40-45% سیاه‌پوسته، چند دقیقه میای این ورتر توی این شهر اصلا سیاه‌پوست نیست. بعد یه زمانی هم برای مثلا تبادل فرهنگ و تغییر فرهنگ و اینا اومدن گفتن که بیایم یه سری خانواده سیاه‌پوست وارد این شهر کنیم که آخرش نتونستن تحمل کنن و همشون آخر از اونجا اومدن بیرون، انقدر که مورد نجات پرستی قرار گرفتن. حالا میخوایم ما بریم تو این شهر وایدر ببینیم واقعا شرایط چجوریه. اگه بتونیم با یه نفرم صحبت میکنیم از داخلش ببینیم اونا نظرشون چیه راجع به نجات پرستی خودشون. اومدیم فیلی مارکت شهر ببینیم اینجا کسی با همون صحبت میکنه، اطلاعاتی بهمون بده یا نه. ممکنه یه ذره حال نکنن خارجی یهو اومده تو فیلی مارکتشون، ولی دیگه ما گفتیم ریسک کنیم بیایم. امیدوارم دوربین از دستم نگیرن بزنن زمین بشکنن، ولی خب ما که اجازه میگیریم ازشون بعد باشون صحبت میکنیم، ولی بازم من نگرانم که یهو چیز بشن قاطی کنن. باله. این برای روز مردگان مکزیکه. We're with the owner of this beautiful shop, Georgiana. Nice to meet you. Nice to meet you. So you said you've been in business here for a very long time, huh? I've been in business since 1982. I've been at this market since 2007 and have no plans to go anywhere. This is my permanent. Oh, nice. And are you born and raised in Vidor, or? No, I'm from Arkansas originally, but I've lived here since 1981 and I consider this my home. Okay. But what do you think about like the reputation of Vidor? I guess you're aware that, you know. I am aware of that, but yeah. I'm going to tell you, it helps and it hurts. There's been a lot of customers since I've been in business many years. I was at Central Mall with Sears and Penny's that I had to convince them to come out, but once they come out, they come back again and again and again. It has changed considerably, but the old reputation was true. It's not the same now. Okay, but it was true at some point. At some point, yes, sir. But I mean, that was before I was born even. Years ago. So what do you think about the prank video that they made? Like, I don't think it was really representative in any way. To be honest with you, I think it was tacky because I think you should tell somebody if you're filming.
And I Yeah, think that that was was out of definitely- place. And I think that is a very tacky thing to do. Don't try to make a place look bad till you've been here a while. Of course, I completely agree And I with find you. the good in everything. I'm one of I these know. everything's half full. Yeah. I mean, honestly, we're travel. We do travel vlogging as a hobby, and we go to different places. We always try to like surface all the, all the beauties of it, all the nice parts, all the nice culture, and not focusing on things that are not represented. I will tell you this: this is some of the nicest people you will find here. Mm-hmm. I find them very friendly. I've had extreme luck, but now, in all honesty, I started at Larry's, was there 27 years. I was 7 years in Central Mall. I moved here in 2007, but my people followed me. I've had some of the same people shop with me since 1982, but I could tell you why. Please. I don't care what anything's worth. I go by what I pay and move it. I don't look things up. I do not sell on the internet. And I tell every dealer that buys from me, and I mean it, I'm sincere. If you spend $1 with me and you make 1,000, good. Come back by another $1's worth. If you're making money, I want you to come back and spend more with me. I leave room for them to make money. I'm sorry, go ahead. We have customers of all nationalities from every walks of life, from all corners of the world, come shop with us. And let me tell you, if people can't afford a pair of shoes or clothes, we give it to them. She gets clothes. We give clothes to a lot of homeless people. Yes, we do. Because that's so nice if I of you. can't use it, somebody can. Awesome. Thank you Right. so Would you much. like to And walk one down more to the question. other? So, I told you that like we're originally from Iran. What do you think? Like, if I was just chatting with a random person in the like Inviter, and I told them that I'm from Iran, what do you think? Like, do you think they're gonna like have a negative impression? I don't think it would make much of a difference. I really don't. I think what people don't like here, and they're white, is the thugs. The people that, go around tattooed and they're, they're new good empty backpacks. Yeah. But I don't think color has a lot to do with it because I have customers of every nationality. But like I said, this is my 42nd year. I was 22 when I opened. I'm 65 now. And I've been blessed in the fact that every day of my life, I cannot wait to get up here. I love it, but I have no children, and this is my baby. But I want you to see my big shop. Then my husband, who retired from Walmart, is running the yellow shop up front, which is men's things. Let me show you the other shop. Let's go. Am I doing okay? I don't know what to do. Thank you so much. Yeah. My husband, we with Walmart, Sam Walton, used to talk to the families, and he says, you're not making anything with it on the shelf, so I'm here to turn it over. Anything y'all see will discount. A lot of things are half or more off, and men with money are always welcome here. The last time I said that to a man, he told me, if I see one, I'll let him know. I use a lot of humor with myself, and people like to come here and laugh. Yeah, nice. Yeah. Sorry, can you introduce yourself Hi, again? my name is Melissa. Melissa. Georgiana's. I've been with her since 2011. Nice to meet you. Yeah, so the question I had from you, so I'm originally from Iran. Have you met people from Iran before? Yes, I have. We have several business owners here, actually. Oh, business owners. Iran. Inviter? Yes, sir. Okay, and in this market as well? I think we have some new ones that are in the smoke I shop. think they're more India or Pakistan, but I'm not But sure. I'm saying is, what I want to say is this is a melting pot, basically, this city. We have a little bit of everything. We have all races I've got a lot shop. of Indian in me and Cajun, okay? And she's got a little bit of German in her. So And my mother's we don't, husband is- we don't look at nationalities around here. We look at the person herself. Nice. Do people have like a negative impression about Iranians anywhere like that you know? Or? I don't think so. Now, I'm not myself, deep in my heart, no, okay? Of course. And from what I've had as far as the business owners that we do have in their convenience stores and places like that, I've never seen any negativity towards them. That's amazing. Well, thank you so much for sharing that with me. welcome. So now we're with Georgiana's husband here, and he was kind enough to also offer his opinion. So very nice to meet you. Introduce yourself, please. I'm Barry Stabler. Okay, very nice to meet you. So what do you think about like the reputation of Viter and how it's been misrepresented on the internet? It's 100% different what it was back in the 60s. Everybody's welcome now. I don't see any racial or any problem with anybody. We have all sorts of people come out here and do their shopping, and been no problem. And so what do you think like you said, it's not like what it was in the 60s. So why did it become what it was in the 60s when it did?
Well, upbringing, I would think. this used to be the Klan used to be here. Oh, I see. That's way back in the 60s. Okay. It's changed. That's Yeah. But it changed. They're gone and got a new police department and everything. And since then, we've had no problem. All right. You said you're from Arizona and you've lived in Thousand Oaks, right? And you like Vidor, Texas more than those other places you've lived Well, in? we live in Beaumont. This has just happened where we set up our shop. Oh, okay. You live in Beaumont, sorry. I Okay. can get a lot better rent here than I can in Beaumont. Plus, there's less of a chance of being held up. Oh, okay. And so you like it more than California and also Arizona? California just, I lived there for a couple of years, but now the prices, it's just too high there. We could never set up shop there. Oh, okay. And I love Arizona too. That's my home state, but we decided to buy a house here in Beaumont. Okay. We took a driving trip last year through California and all that, and gas was $7.99 a gallon. Oh, yeah, You see, wow. we're paying $2.39, $2.49. Yeah, but that was like a short while. Now it's more like around $4.55, but it's still like double what it is here. I filled up my tank the other day. I paid $2.29. Wow, that's great. Yeah, I've been enjoying just filling the gas here compared to California. All right, well, thank you so much for sharing your experiences with me and with everyone watching this video. I hope you all enjoyed our visit to Vidor. We're right on the freeway in Vidor, so have them stop by if they come to Vidor. One more thing. This is not a flea market of Chinese purses and imports. This is garage sale, old things, antiques. That's what most people look for. Nice. Thank you so much. Thank you. این هم همین مغازه جورجانا که الان داخلش رو داشتیم می‌دیدیم. به نظر من واقعا تجربه جالبی بود صحبت کردن با این افراد توی همین شهر وایدر رو توی فیلی مارکتش. تا همونطور که خودشون هم گفتن جاذبه اصلی شهر همون فیلی مارکتشه که خیلی حس و حال محلی و جالبی داشت و پر چیزای عتیقه بود. چیزی که برای من جالب بود این بود که چقدر همه تلاش داشتن که مثلا اون ذهنیتی که راجع به شهرشون وجود داره، اون قول معروفی که هست که میگن اینجا نژاد پرست‌ترین شهر آمریکاست، اینو تغییر بدن، اینو در واقع از بین ببرن این ذهنیت رو. با جون و دل با تمام تلاش سعی میکنن با محبت رفتار کنن که این ذهنیت رو عوض کنن و واقعا دلم سوخت براشون که یه همچین ذهنیتی در موردشون انقدر پخش شده که اونا باید بیان اینجوری تلاش کنن که درستش کنن. پارسال حدوداً یه سال پیش یه دونه ویدیو پخش شده توی یوتیوب، چند میلیون ویو خورده که یه سری آدم اومدن اینجا یه دونه پرانک درست کردن، یه سری تابلو زدن که واکنش آدما رو فیلم بگیرن، بعد رفته بودن با یه سریا بدون اجازه خودشون مثلا همینجوری رفته بودن فیلم گرفته بودن از اینا، در حالی که مثلا طرف کنار یه پرچم کنفدراسیون وایساده که مثلا نماد نژاد پرستیه، یا مثلا تو حالتهای مختلفی از آدما فیلم گرفته بودن که اینا رو نژاد پرست نشون بدن و یه سریاشون الان اصلا کاملا محتاط بودن. ما اولش که می‌خواستیم حرف بزنیم به محض اینکه حرف از نژاد پرستی میشد میگفتن وای وای نکنه اینا هم دوباره مثل اونا اومدن که مثلا ما رو نژاد پرست نشون بدن. میگفتم نه بابا، ما خیالتون راحت، ما اومدیم اینجا که واقعیت رو نشون بدیم و شما یه فرصتی داشته باشین که خودتون صحبت کنین، از نظر خودتون شفاف بشنویم که شما چی فکر میکنین. و حالا یه چیزی که من برداشت کردم، حالا تو مصاحبه هم حتما متوجه شدین، اینه که اینا نظرشون این بود که واقعا این شهر یه زمانی فوق‌العاده نژاد پرست بوده و حتی گروه بلو کلاکس کلن که معتقد بوده به برتری سفیدپوستا و نژاد برتر بودن و ضد سیاه‌پوست بودن و اینا، میگفتن که اونا خودشون تو همین شهر بودن و مثلا 30-40 سال پیش واقعا این شهر نژاد پرستی بوده، ولی همشون اصرار داشتن که بگن الان اصلا دیگه مثل اون موقع نیست. و شوهر این خانومه داشت برام توضیح میداد که مثلا یه زمانی اومدن اینجا یه دونه والمارت ساختن و مردم شهر گفتن که به هیچ وجه سیاه‌پوست نیارین که اینجا کار کنن. میگفت همین اتفاقایی که هی میافتاد که مردم شهر مثلا اجازه نمیدادن سیاه‌پوستا بیان حتی اینجا کار کنن توی والمارت و اینا، خیلی باعث شد که این شهر اون لقب نژاد پرست‌ترین شهر بیشتر و بیشتر بهش بچسبه. ولی میگفت در واقع تمام اینا از اونجا شروع شد که مثلا توی جای دیگه یه مغازه دیگه زده بودن، کارمند سیاه‌پوست گرفته بودن، بعد اینا مثلا ریخته بودن یه سری نمیدونم مغازه‌های دیگر رو قروق کرده بودن. کلا یه سری گنگای مثلا سیاه‌پوست این نزدیکی‌ها بودن که باعث شده بوده مردم اینجا کلا نظرشون برگرده نسبت به اونا.
و این خانومه میگفتش که حالا واقعا هیچ کدوم از اینا به خاطر نژاد نبوده واقعا، ولی انقدر که مثلا این اتفاقا اینجا افتاده بوده که اون ذهنیت‌ها خیلی ضد هم میشه. در طی دهه‌ها این قضیه درست‌تر و درست‌تر شده و الان دیگه اونطور که میگفتن واقعا این شهر دیگه اون چیزی که 30-40 سال پیش بوده نیست و دیگه هم اثری از گروه KKK دیگه توی این شهر نیست. این بود چیزی که بهمون گفتن و حالا اون ویدیوهای پرانک هم اگه بعداً دوست داشتین ببینین. به نظر من واقعا درست نبود اون مدلی که ویدیو پر کردن که اومدن یه سریا رو توی موقعیتی گیر آوردن و خارج از مضمون اومدن فیلماشون رو پخش کردن که اون تحلیلی که خودشون میخوان و از رفتار اون افراد نشون بدن. همیشه سعی میکنیم که ذهنیت همه مردم دنیا رو نسبت به هم دیگه بهتر کنیم و اون بیشتر اون قسمت‌های مثبتش تمرکز کنیم، ولی خب به هر حال اون چیزای منفی رو هم باید گفت که گزارشمون واقع گرایانه باشه دیگه. اینم از آخرین مقصدمون توی تگزاس. میریم برای مقصد بعدی، لوئیزیانا. قبل از اینکه بریم لوئیزیانا خواستم بگم که ولاگ لوئیزیانا رو احتمالاً شما قبل از این ولاگ دیده باشین، به خاطر اینکه این نیو اورلینز لوئیزیانا رو داریم برای هالووینش میریم و می‌خوایم که ولاگ هالووین رو زودتر به پخش بکنیم که به هالووین نزدیک‌تر باشه. ولی اگه از این ولاگ و ولاگ‌های قبلیمون خوشتون اومده با یه دونه لایک از کانال ما حمایت کنید و سابسکرایب کنید که ولاگ‌های بعدی رو هم از دست ندین، مخصوصا که داریم میریم EDC فستیوال EDC معروف اورلاندو در فلوریدا و بازم کلی ولاگ‌های بین ایالتی آمریکامون مونده. مرسی که تا اینجا با همون همراه بودین، امیدوارم لذت برده باشین. تا ولاگ بعد. بدرود.